یادمه اون موقع که بابا با شجریان کار میکردن، من بعضی از تمریناش میرفتیم خونه های شجریان. کنسرت هم نمیخوام فقط کنسرت باشه، باید یه اکسپریانس باشه. یهو دیدم تو اصلا الان اینترنشنال شدی. چی شد؟ یک اتفاق بود افتاد تو وایرال شدی؟ جالبیش همینجاستش که تو خیلی وقتا فکر میکنی باید یک کارهای خیلی زیادی بکنی برای اینکه اون کارت به نتیجه برسه. کار اگه خوب باشه تو واقعا نیازی به مارکتینگ نداری، ولی کار باید قوی باشه. کار قوی نباشه منتشر کن، هیچ اتفاقی نمیافته. نصف آهنگای پاپی که ما گوش میکنیم من بیشتر یه بار نمیتونم گوش کنم. هیپ هاپ و رپ رو اصلا گوش نمیدم، مثلا ژانری که اصلا وکال منفی توش داشته باشه اصلا گوش نمیدم. تاثیر میذاره روی ناخودآگاهی. یکی از راههای تعالی اینه که تو اینداستری‌های مختلف و بیزنس‌های مختلف رو نگاه کنی و از هر کدومشون یه چیزی یاد بگیری و بارو کنی. 8 ساعت اون روزی که هستی واقعا خوشحال نیستی، باید حداقل یه چیز تو ذهنت باشه که حداقل چجوری بیشتر میتونه خوشحال باشی. خیلی حال میده فول تایم یه کاری که دوست داری بکنی. من یک آلبومم ما اصلا برداشتم از روی اسپاتیفای. پرفکشنیسم داری ولی یاد گرفتی که دیگه روش قفل نکنی. یه چیزی که به من خیلی کمک کرد در واقع شد من کمک کرد که از این رد شم این بود که اتفاقا یه موسیقی قرار باشه قابل مسئولین ایران باشه آهنگای توئه. الان ترش متال که نیست دیگه. سلام علیکم، امیدوارم که حالتون کلی خوب باشه. خب حامی و اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 پلتفرم باشگاه مشتریان فیلیاست. هممون با این مشکل دست و پنجه نرم کردیم که هر موقع میخوایم برای یوزرامون یک کمپین ران بکنیم، وزن این کمپین برای همه یوزرامون یکیه. یعنی به همه یک نوع تخفیف میدیم، به همه یک نوع آفر میدیم، به همه یک نوع پیغام میدیم و خب این باعث میشه که کانورژن بالایی نداشته باشیم و در زمان بلند مدت هزینه خیلی زیادی بابت مارکتینگ هزینه بکنیم، ولی برای یوزرامون شخصی سازی شده نیست. و فیلیا سعی کرده که این مشکل رو با یه پلتفرمی که خیلی راحت و سریع بتونین لویالتی کلاب خودتون رو بتونین ران بکنین حل کرده و یه سرویسی ساخته که میتونین خیلی سریع برای یوزراتون پرسونالایز کمپینز درست بکنین و اونا رو برگردونین توی وبسایت و اپتون و ریتنشنتون رو ببرین بالاتر. و گیمیفیکیشن داره، خیلی چیزای باحال داره که بتونه یوزرهای شما رو مجاب به خرید و بازگشت بکنه. خلاصه اگه خیلی با این سرویس علاقه دارید بیشتر آشنا بشید، برید تو وبسایتشون و درخواست دمو بدین. دمتون گرم، مشتی هستید. بریم سراغ پادکست. بره چی بره چه خبر؟ همه چی خوب، مرسی. خوبی سینا؟ عالی، متشکرم، مرسی. باورت میشه که من این همه تو رو این ور اون ور دیدم ولی هنوز نتونستم کنسرتاتو بیام. 2-3 بار اومدم بیام دیدم سولد اوتی. بعد مثلا فاز اینطوری داشتم ما که حالا سینا رو میشناسیم و بهش میگیم و اینا و بهت گفتم سینا تیکت داری؟ گفتی next time. گفتم ایوه. ولی چه خبر رو برای کارا چطور پیش میره؟ همه چی خیلی خوبه، همه چی واقعا خیلی خوب داره پیش میره و تازه برگشتم تورنتو، اروپا بودم و تور اروپا بود و خوبه که آدم برگرده شهر خودش. آره چه خبر؟ چطور بود اونجا؟ خیلی جالب بود، اولین بار بود که تور اروپا رو داشتیم و جالبه برای اینکه یک کاریو که برای اولین بار انجام میدی نمیدونی خب چی میشه، ولی انجامش میدی وش حرکتتو انجام میدی وش میبینی چقدر اتفاقی بهتری میافته. یه قسمتش فقط میتونی پلن کنی ولی همه چیز خیلی خوب پیش رفت. خیلی آدینس اومدن، بچه‌ها اومدن، واقعا حساشون خیلی خوب بود. خیلی جالب. ببین تو وایرال شدن رو تجربه کردی فکر کنم. یعنی مثلا معمولا پیشرفت اینطوریه که آروم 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 حداقل تو کار ما لاکی بشی یه اتفاقی بیفته مثلا یهو پیک کنه و اینا. ولی مثلا من تو رو با 1 سال یا 2 سال پیش مقایسه میکنم. مثلا اینجوری بودم که سینا بطایی یه آرتیست لوکال بود، بچهای تورنتو میشناختن، خودمون تو جمع میشناختیم، کارهای باحال اینطوری میکردی. بعد یهو دیدم تو اصلا الان اینترنشنال شدی، بعد مثلا یهو اینستاگرام ترکید، بعد اصلا داری تور میذاری. بعد من امریکا بودم مثلا راجعت صحبت میکردم، مثلا سینا بطایی شنیدی؟ بعد من اینجوری که با سینا که بچه لوکال تورنتو خودمون بود. بعد یهو اصلا رفتم دوباره چک کردم و اینا دیدم
اون ویدیوهایی که توی ونگوگ میذاشتی که مثلا همه هدفون میذارن و نمیدونم سایلنت پارتی بهش میگن، چی میگن؟ اونا دیدم خیلی ترکیده بود. چی شد؟ یک اتفاق بود افتاد تو وایرال شدی و یهو نون شدی؟ یه کار بود، یه حرکت بود، یه آهنگ بود، یا چه اتفاقی افتادی؟ نه، یک آهنگ نبود. این توی فازهای مختلفی بود این قضیه. یعنی من از 2012 که آلبوم اولم رو دادم، تو هر قسمتش یه آهنگی بود که یه مقدار شناخته شده شد. یعنی هر بار مثلا یک آهنگی بود که مثلا لید بود و مثلا خب خیلی شنیده شده بود. اصلیش همون اتفاقی بود که همین امسال سال پیش افتاد برای هفت حوض، ولی قبل از اونم من یه آهنگ دیگه هم داشتم که اون وایرال شده بود، Breath of Life، قبل از هفت حوض بود. ولی 2012 تو آلبوم اولم صدای سکوت، قطعه لبخند یاسش بود که اون قطعه خیلی شنیده شد تو ایران. بعدش 2017 آلبوم دومم بود، اون دوباره یه قطعه دیگه بود لالای بهار که اون قطعه باز تو ایران خیلی شنیده شد. یعنی الان اگه تو ساوند کلادش رو نگاه کنیم میبینیم که خیلی خیلی اون ارتباط برقرار کرده بود. بعدش قطعه Birth of Life بود، نفس زندگی که اونم دقیقاً توی یک اجرای زنده بود بعد از کووید. دقیقاً ضبط شد لایو از یه کنسرتی توی ریوایوال توی همین تورنتو و انقدر انرژیش خوب بود، انقدر بچه‌ها انرژیشون خوب بود، برای اینکه اولین کنسرت بود بعد از 2 سال سکوت، یعنی 1 سال خورده سکوت که کنسرت نبود. انرژی بچه‌ها اصلا تو اون ترک، توی آهنگ هم هست اصلا صداش. اون ترک اولین ترکی بود که اصلا وایرال شد، یعنی سال 2022 که ضبط شد، تقریبا 1 سال بعدش از طریق تیک تاک هم وایرال شد. یعنی مثلا خودم توی تیک تاک نیستم ولی توی تیک تاک چیزی حدود 30-40 میلیون ویو خورد هم ترک نفس زندگی. توی ایران هم یه مقدار فکر کنم وایرال شده، ولی در واقع بیشتر توی آذربایجان هم اصلا چارت شده بود. یعنی ترک برای 2 ماه اولین تاپ 16 ترک کل آذربایجان شد توی کشورش. یعنی اون ترک برای خودم خیلی جالب بود که مثلا چجوری این اتفاق یعنی افتاده. خیلی اتفاقا خیلی آتنتیک میفته، یعنی اصلا جایی که اصلا من خودم حضور نداشتم. و اون خب اون خیلی در واقع فالوورای اینترنشنال آورد توی یوتیوب، مخصوصا یوتیوب هم خیلی فالوورایی که الان من توی یوتیوب دارم، فالوورام اکثرشون چیزی بود 80% ایرانی نیستن، در واقع خیلیشون از آذربایجان هستن، از روسیه، از کلا میدل ایست. اون اولین ترک هم بود که در واقع من دیدم که داره تعداد استریمش خیلی داره بالا میره و برای خودم همیشه جالب بود که گفتم مثلا خب این خیلی اتفاق زیبایی که الان افتاد برای این ترک و همینی که خودت داری میگی، اتفاقی که خب خیلی آرزوش هست که اتفاق بیفته برای موسیقیشون و خیلی وقتا مثلا فقط ممکنه 1 بار اتفاق بیفته. یعنی آیا میتونه چند بار اتفاق بیفته یا نه؟ و اون ترک اصلا باعث شد که من همین تورها رو داشته باشم. هم Breath of Life هنوز 7 حوض اصلا ساخته نشد. من تور آمریکام رو از قبل پلن کرده بودم قبل از اینکه ترک 7 حوض بخواد انتشار پیدا کنه. در نتیجه اون ترک بود و خب ترک 7 حوض هم که اون از ژانویه همین امسال منتشر شد، یعنی الان 8 ماهه که فقط منتشر شد. چه جالب، اصلا حواسم به این قضیه نبود که تو به خاطر اینکه وکال نداری عملاً اینترنشنالی یا آهنگ وکال دارم داری؟ خیلی کم، یعنی ولی کلا اینسترومنتال کار موسیقی الکترونیک و اینسترومنتال، درش وکال نداره، یعنی درش میتونه با هر آدینسی ارتباط برقرار کنه. بعد آمار داری که چند درصد آدینست کجان؟ یعنی تو برای خب دیتای یوتیوب رو داری، دیتای اینستاگرام رو داری، دیتای ساوند کلاود رو داری، الان فکر میکنی آدینست چه پرسونایی دارن؟ الان مثلا توی یوتیوب ها قشنگ میشه دید، یعنی یوتیوب الان آدینس اصلی من، خب یوتیوب هم الان ماهی حدود 4 میلیون ویور داره. خیلی یوتیوب چنل ویور زیاد هست و در واقع آدینس اصلی از آذربایجان هست، از روسیه و بعدش میشه آمریکا
و از کامنت هایی هم که مثلا میبینی توی چیز هست، توی یوتیوب هست، خیلیش آذری هست، خیلیش ترکی هست، یعنی از همه جای دنیا الان هست توی یوتیوب و این خیلی خوشحال کننده است. من همیشه از هم اولش که این گفتم من میخوام کار موسیقی رو پروفشنال ببرم جلو، همون اولش سالی که الان 15 سال اومدم کانادا، 2009 که اومدم، گفتم من میخوام که الان اگر اومدم خارج از ایران باید در ابعاد جهانی بتونم کار بکنم. مثلا موقع اصلا پستایی که گذاشتم همش انگلیسی بود، یعنی هدفم همونجوری بود که کار باید آدم بتونه، ما هیچ چیزی کمتر نداریم از کسایی که دارن اینترنشنال کار میکنن، خب چرا آدم نباید بتونه اونجوری کار بکنه؟ الان خب خیلی خوشحالم که این داره میره به اون سمت. آخر یه لحظه‌ای بود که فهمیدی آخرش گرفت، آنلاک شدی که یه دیگه گروثتو ببینی، یا نه دوباره همچنان فکر میکنی مثلا 3-4 تا ترک بود که جمعاً هی کمک کرد به اینکه این اتفاق آپتیک برات بیفته؟ ببین من اون موقعی که در واقع الان شده 1 سال خورده ای، فوریه 2013 بود که من کلا به صورت فول تایم کار موسیقی رو الان دارم ادامه میدم. از اون موقع هنوز اصلا کار Birth of Life هم حتی وایرال نشده بود ولی من هم موقع گفتم که نه، الان دیگه زمانش هستش که کنسرت تورنتو سولد شده بود و دیگه من گفتم زمانش هست که تو بیای این کار رو بخوای انجام بدی. و خب Birth of Life همون یک ترک خب خیلی کمک کرد، این که دیدم که خب آره یک ترک وقتی که اگه تو میتونی کار خوبی ارائه بدی و بتونه کانکت کنه با آدم‌ها، همون میتونه در واقع یک بیس قوی باشه که تو بتونی اجرا کنی با آدم‌ها ارتباط برقرار کنی. ولی اون خیلی کمک کرد. بعدش خب هفت اون جوری که در واقع اتفاق افتاد از همون ژانویه که من اون رو پستش کردم و بعدش توی 1-2 هفته بعدش اون جوری که تو ایران برای همه جا شیر شد، اون خیلی زیبا بود که می‌دیدی خب یه ترک چقدر تونسته ارتباط برقرار کنه و خب اول تو ایران شروع شد و الان خب تو اسپاتیفای داره آدینس اینترنشنال خودش هم داره پیدا میکنه. چی از این آهنگ Breath of Love یاد گرفتی که مثلا بگی میتونم فرمولایزش بکنم؟ ببین فرمولایزیشنش اینه که این خود آهنگ Birth of Life و هفت جفتشون یک کار بداهه هستن. خب یعنی اون Birth of Life در لحظه خلق شد اونجا و هفت هم تو لحظه اونجا اصلا اتفاق افتاد. من فرم اصلی ملودی رو میدونستم ولی اونجا اتفاق افتاد. و کلن ببین هر کاری اگه حسش خوب باشه و کار با حسی باشه کار موفقی میشه. یعنی این رو در واقع درسی که حالا بیشتر گرفتم ولی البته میدونستم و بیشتر باید تاییدش کردم اینه که تو آدینس خیلی آدینس باهوشه، تو باید کار قوی و آتنتیک بتونی ارائه بدی. کاری که با حس باشه، وقتی که تو اون کارو یه کاری با حس آتنتیک انجام میدی، این میتونه خودش نچرالی آتنتیکلی با آدما ارتباط برقرار کنه. تو نیازی به هیچ مارکتینگ نداری، خود کار یک تیکه 1 دقیقه‌ای از یک کاری که با حس هست ببین چقدر میتونه اتفاق زیبا برات رقم بزنه. این باعث میشه که این تو آدم بدونن که آقا شما به هیچ نیاز نداری. تو اگه هر کسی که داره کاری که داره میکنه، هر کاری که داره میکنه، آقا تو فقط کیفیت کارتو بهتر بکن، سعی کن کار خوب با کیفیت خوب ارائه کنی، این خودش جواب میتونه ببرت اون مرحله بعدی که میخوای بری. این داستانی که میگی، من یه نفر از خیلی هم اتفاقا تو این پادکست ازش یاد کردم، ریک روبین، که خیلی کمک کرده به آرتیست‌های دنیا که مثلا آهنگای خیلی خفن، یعنی کاری که میکنه اینه که به آرتیست‌ها کمک میکنه تپ کنن توی همون فیلینگ و احساس واقعیشون. و یکی از حرفایی که میزنه میگه یکی از اشتباه ترین کارهایی که آرتیست‌ها میتونن بکنن اینه که آهنگو برای مخاطبشون درست کنن. و خب مسلما ما تو بیزنس هم داریم دیگه، میگه شناخت از مخاطب هم حالا خیلی کار راحتی نیست، ولی مثلا تو اگه یه آهنگی رو خودت دوست داشته باشی برای خودت بسازی بدون فرض بر این که این نتیجهش چی میشه، چجوری جاج میشه، میگیره نمیگیره، اینا همه باعث میشه که تو بتونی آهنگی رو درست بکنی که واقعا به دل بشینه. اگر واقعا برای خودت درست کنی، یعنی هر کاری رو برای خودت بکنی، خیلی اثرش بیشتره اینه که تو سعی کنی برای شنونده بسازی.
ولی حالا یه داستان، این داستان خود کیفیت کار است، یه داستان بحث دیستریبیوشنه. میدونی یعنی حالا احتمالاً تو به خاطر آهنگات و الان خب آهنگایی که یکم هم ملودی شرقی و اینا هم دارن خب به هر حال به گوش خیلی قشنگه دیگه، سازای قشنگتری هست، یکم یونیک‌تره، از این مارکت کامپتیتیو الکترونیک یکم میاد بیرونتر. ولی تو وقتی که شروع کردی به دیستریبیوشنش هم فکر کردی؟ چون آهنگای تو فکر کنم شیربل هم هست آخه، یعنی برای هم خیلی باید بفرستن، یعنی فکر کنم یکی از المنتات وایرالیتی الگوریتم احتمالاً نبوده، احتمالاً برای همدیگه خیلی فرستادن. ایده ای از این که این دیستریبیوشن چجوری انجام شده داره؟ و آیا تو اصلا مارکتینگ تکنیکی هم به کار بردی؟ نه به اون صورت. ببین همون که میگم، یعنی این جالبیش همینجاستش که تو خیلی وقتا فکر میکنی باید یک کارهای خیلی زیادی بکنی برای اینکه اون کارت به نتیجه برسه، در صورتی که تو همین افورتی که داری، اون دغدغه‌ای که اصلا داری بذاری روی کیفیت کارت، تو خیلی میتونی سریعتر برسی به اونجا. کار اگه خوب باشه تو واقعا نیازی به مارکتینگ نداری. تو یک کار وقت خوب داشته باشی و درست توی حالا مسیرش، نه که هیچ کاری نکنی بعد پرزنتش بکنی به هر حال، ولی نه که دست و پا نباید بزنی. تو باید همون جایی که داری پرزنت میکنی، یه آرتیست هستی، کارتو منتشر میکنی و این آدینس خودش رو پیدا میکنه. یعنی الان خیلی از مثلا چیزی که من میخوام بچه‌ها بدونن اینه که تو نیازی نداری مثلا کارتو با یه رکورد لیبل خیلی قوی منتشر کنی، یعنی تو نیاز نداری یه نفر بیاد مثلا تو رو یه جایی برسونه. تو همه چی، هر چیزی بخوای داری، تو میتونی کار خودت منتشر کنی، رکورد لیبل خودت. اگه کارت خوب باشه این آدینس خودش رو پیدا میکنه. خب درسته بعضی وقتا یه کسی میاد مثلا کمک میکنه، پوش میکنه، این سریعتر میرسه، ولی کار باید قوی باشه. اگه کارت قوی نباشه تو با بهترین رکورد لیبل کارتو منتشر کن، هیچ اتفاقی نمیافته. تو سولو آرتیستی؟ من سولو آرتیست هستم. این بحثه که الان میخوام بکنم و من انقدر کردم و انقدرم فوش خوردم. نکته بحثم اینطوریه که خب تو برای اینکه سولو آرتیست باشی، یکی اینکه تو ساز میزنی، بعد به اضافه اینکه خب حالا مسترینگ رو نمیدونم، چون مسترینگ رو قاعدتاً باید بدی به یکی که با گوش تو انقدری نشیده باشه اون آهنگ رو. ولی همین داستان ساختنش، بعد مثلا ایبلتون لایو بلد بودن، لوپ کردن، نمیدونم با پلاگینا ور رفتن، تو رو یواش یواش به یه آدمی که مثلا بگی من فقط گیتاریستم و فقط پیانیستم و با کامپیوتر و اینا کار نمی‌کنم، سافر مال من نیست، تیپ من نیست، یه بحثی که تو اصلا کلا اون وقت خب بیشتر میتونی حتی بازی هم بکنی با صداها، با کارهایی که داری میکنی، با ادیت کردنات، اصلا آپشن برین استورمینگت خیلی قوی تر میشه. میتونی کلیپ های کوچولو کوچولو درست کنی، هی با اینا بازی کنی، اینا رو بذاری کنار هم دیگه برین استورم بکنی. مثلا سشن ویو ایبلتون این قابلیت رو میده قشنگ کلیپ ها رو درست کنی، یه بار با این چکش کنی، یه بار با اون چکش بکنی و اینا. تو خودتو بیشتر از سمت سافر قوی میبینی یا از سمت ساز یا هر دو؟ من خیلی خوبه که تو این داره میدونم موزیسین هستی و خود آهنگ میسازی، ولی کم میسازی، باید بیشتر بسازی، ولی این ترمزا رو میدونی سافر. ولی ببین من خودم چیزی که از اولش گفتم، من بداهه نوازم و در واقع آهنگ سازم و نوازنده، بیشتر نوازندم. من اون قسمتی که میتونه در واقع متمایز کنه اون اینکه بتونم بداهه یک ملودی رو در لحظه بسازم. این چیزی هستش که خب به خاطر اینکه پدرم نوازنده سنتور هست و از بچگی ما تو موسیقی بودیم، این خب خیلی قوی شده این قسمت بداهه نوازی با سازها. ولی خب در کنارش اون قسمت، حالا چون من بک‌گراند مهندسی داشتم، مثلا دانشگاه پلی‌تکنیک بودم، اون کارهای در واقع لاجیک و اینا رو در واقع یه جوری تو گذروندی مثلا توی دانشگاه. این کارهای سافر خب خیلی مثلا سخت نیست، خیلی ساده است و تو وقتی که یک دید آرتیستی داشته باشی میتونی خیلی قشنگ استفادهش کنی، اون چیزی که تو ذهنت رو بتونی پیاده سازیش کنی. خب یعنی اون قسمت‌های سافر خیلی جا داره که تو بیشتر و بیشتر بتونی یاد بگیری. من مثلا خب به خاطر بک‌گراند مهندسی خب خیلی سریعتر تونستم اینا رو یاد بگیرم، ولی هنوزم جا داره، هنوزم باید بهتر بشه توی زمینه میکس، باید بهتر بشه توی زمینه مسترینگ. چه خاصه قسمت‌های تکنیکی انقدر پلاگین های مختلف هست که باید بیشتر یادش بگیری و روش کار بکنی. ولی اون قسمتی که من فکر کنم آهنگای من رو هم باعث میشه الان کانکت کنه با آدم‌ها، الزاماً کیفیت مثلا تئوریکلی از لحاظ کوالیتی موسیقی نیست، از تکنیکالی میکس و مسترینگش، اون حسیه که پشتش هست.
یعنی حتی هم برت آف لایف اصلا لایو ضبط شد، یعنی از لازم میکسینگ شاید یه جوری دیگه بعد میکس میشد. ولی وقتی تو خودت میذاری خودتو میذاری مخاطب کار، یعنی داری گوش میدی و یک مومنتی احساس میکنی توی استودیو که آقا این آهنگ من دارم گوش میدم و بتونی بگی که به به چه حس خوبی داشت. تا اگه بتونی این حس رو داشته باشی، حالا اصلا ممکنه میکسش خوب نباشه، این حس این رفرنس برای تو که اگه من خودم الان بتونم، من که حالا انقدر موسیقی گوش کنم بتونم یا آهنگی که الان گوش میدم بتونم بگم چه حس خوبی داره، به به، خب این اگه بتونم ریزش کنم میتونه با آدما ارتباط برقرار کنه. بداهه نوازی یا ایمپرووایز کردن هم قاعده داره دیگه، چون وقتی معمولا خیلی فکر میکنن که مثلا میری تا حالا ببینم چیکار میکنی، ولی خود بداهه نوازی هم یه سری قوانینی داره که تو مثلا میتونی از یه اسکیلای بالا پایینتر نری و اینا. و حتی داشتم یه ویدیویی تو یوتیوب میدیدم که یه بیسیست خیلی معروفی حرف خیلی باحالی داشت میزد، میگفتش که مثلا تو آهنگ زدن یا تو نوت زدن یا حتی مثلا داشت گیتار بیس رو چرخ میزد، میگفت اگه نوت غلط بزنی، نوت بعدی که بعد غلط زدن میزنی مشخص میکنه که نوت قبلت غلط بود یا نه. یعنی تو اگه سوتی هم بدی بعد میتونی سریع اگه بفهمی کدوم نوت زدی، بعد نوتی که با اون اسکیل میخوره رو مثلا میتونی بزنی که بعد حتی دوباره مثلا یه آهنگ دیگه تبدیل میشه. تو وقتی میگی بداهه نوازی، تو چه چارچوبی میری بداهه نوازی میکنی؟ یعنی ساونداتو داری، صداهاتو داری، به قول خودت پترن آهنگرم میدونی، ولی بعد دیگه میری اونجا بازی میکنی. آره این چیزی که گفتی کاملا درسته. این که بداهه نوازی، این که به هر حال بداهه نوازی دلنشین داریم یا بداهه داریم که خب اصلا میتونه خوب جستوری. آره، ولی همین که تو داری میگی، تو وقتی که بداهه نوازی هستین، این که یک شروع که میکنی دیگه نمیدونی کجا میره، یک نوت میتونی چشاتو ببندی یه کورد بزنی، بعدش همین که داری میگی از اون چی میگیری و چقدر راحت و رها هستی که بتونی یه نوتی که داری میزنی و بعدش اون چی بسازی، چجوری گوش کنی و اون ملودی که حالا خودت زدی، اینا مهمه. و اینم خب حالا با تمرین میاد و هر چقدر تو از کجا میاد، از دریافتایی که تو حالا داشتی دیگه، چقدر موسیقی گوش کردی، چقدر چیز تو ذهنت هست، این چیزایی که همش توی ذهنت هست، توی ملودیایی که گوش کردی، اینا همش کمک میکنه به اینکه متریالی داشتی برای بداهه زدن. یعنی تو نیاز نداری که هیچ قانون و قاعده باید بتونی انقدر رها باشی که اصلا به هیچی فکر نکنی، تو ذهنت باید کاملا باز و رها باشه که بتونی قشنگ در لحظه کامل باشی. تنها چیزی که بتونی فوکس کنی این نوت قبلیه که شنیدی الان، اون چیزی که الان داری میشنوی، ببینی چه چیز دیگه الان میاد تو ذهنت، کجا میره. این اعتماد به نفس موقع لایو هم داری؟ یعنی تو مثلا زمانی که آدم جلوته با زمانی که خودت تو خونه تنهایی این تفاوت داره یا نه واقعا فراموش میکنی آدینس دور و بر تو؟ ببین بهترین اجراها زمانیه که تو میتونی در صحنه کاملا خودت باشی، یعنی اون هر چقدر بتونی این رو قوی تر بکنی که توی صحنه کلا آدینس و یا همه چیزو بذاری کنار و فقط در لحظه باشی، این خب میتونی بیشتر بری، عمیق‌تر بری. یعنی چه مثلا خب خیلی وقتا بعضی وقتا از صدای انرژی میگیری، ولی اگه مثلا همه باشه خب میتونه دیسترکشن باشه. اگه ذهن خود جای دیگه ای باشه میتونه دیسترکشن باشه، به چیز دیگه فکر کنی، اینا همش باعث میشه که نتونی بری اون جایی که مثلا باید بری. خب وقتی تو چشاتو ببندی توی محیط استودیو بخوای بزنی نوازی کنی، یعنی هیچ چیزی نیست. اگه خودت همچنان باز خودت هم مهم هستی که خودت ذهنت آروم باشه، میتونی یه جاهای زیادی بری. و این همش تمرین هستش. من خودم یه بخشی که از تمرینایی که توی اجرا انجام میدم که بتونی هی راحت‌تر بشی روی اجرا و فضایی رو بسازی که وقتی مثلا میری روی استیج تو کاملا بتونی خودت باشی و راحت ملودی اجرا کنی. وقتی اونجا برسی میبینی که چقدر زیباست. میگه تو خود نگاه کن دیگه، تو وقتی مثلا برنامه‌هایی رو نگاه میکنی، حالا چه دنس میتونه باشه چه هر پرفورمنسی باشه، اگه بتونی ببینی که آخه اون پرفورمنس در همون لحظه اونجوری خلق شد، همین جایی که من الان بودم، چه لذت زیبایی داره. این لحظه، همین لحظه این رقصنده اینجوری خلق کرده، این لحظه این اتفاق افتاد و این خیلی لذت بخش. به آدینس اینو میبینه و قشنگ لذت میبره، باش کانکت میکنه. آهنگی متالیکا داره، S&M توی سمفونی هم متالیکا توی سان فرانسیسکو اجرا شد. یه آهنگ از No Leaf Clover که اولین بارم اونجا زدنش و این آهنگ فیل بداهه بود و یکی از بهترین آهنگای متالیکا شده. اصلا خیلی عجیبه که یه آهنگی که فیل بداهه است این اتفاق براش میفته و به قول تو راست میگی. منم راستشو بخوای من حالا خیلی ببین جالبه، من دلیلی که مثلا
دارم با تو به عنوان یه میوزیشن و پرفورمر صحبت میکنم و تو پادکستم با آدمای خیلی مختلف صحبت کردم، به خاطر اینکه من فکر میکنم یکی از راههای تعالی اینه که تو اینداستری‌های مختلف و بیزنس‌های مختلف رو نگاه کنی و از هر کدومشون یه چیزی یاد بگیری و بارو کنی. میدونی مثلا توی ورزش چطوری چیکار میکنی، مثلا همین داستانی که تو میگی مثلا برید جلوی جمعیت بزنی، مثلا کوبی برایانت هم تو بسکتبال یه بار ازش پرسیده بودن که آقا این فوش کشت میکنن و جمع میگفت، یا مثلا شک میگفت من همیشه هدفون میذارم، شکل میگفت من همیشه هدفون میذارم قبل از اینکه برم تو استیج، یه آهنگ میذارم و اینا. کوبی برایانت اینجوری بود که من هیچ چی نمیذارم و میگفت وقتی من وارد استادیوم میشم، دیدی وارد استادیوم میشی و بزرگ اصلا میگیرتت اونجا صدای مردم. کوبی برایانت گفت من هیچ چی نمیشنوم. میگفت من وقتی بازی میکنم هیچ چی نمیشنوم، یعنی کسی چیزی بگه، داد بزنه، حرف بزنم، میگفت اصلا از صدا تو گوشم نمیاد. یعنی میخوام بگم جدا از این که مثلا شاید رفتی فقط رو هنر بسکتبالت کار کردی، ولی روی منتالیتیت هم کار کردی، روی طرز تفکرت هم کار کردی، یا یه ریسرچ دیگه اومده بود بیرون در رابطه با این کسایی بودن که توی تنیس توی المپیک قهرمان میشن. بزرگترین دلیلی که تنیس رو قهرمان میشن اینن که اگر چند تا ضربه، اونایی که خیلی تاپ پرفورمن بین 1 تا 5، اگر ضربه خراب بکنن رو مخشون نمیره که بقیه رو تحت تاثیر قرار بده، بقیه شاتاشون هم خراب بکنن. یعنی اگه یکی رو خراب کردی، دو تا رو خراب کردی، که به عقب نگاه نمیکنه بگی وای من اون دو تا رو خراب کردم سوتی دادم. و خیلی جالبه که این به عنوان یه ریسرچ علمی اومده بیرون. تنیسورایی که 1% اختلاف دارن با بقیه قهرمانا، بزرگترین نکتهشونه که اگر اولم خراب کنن، وسطم خراب بکنن، اون یه دونه سوتی روشون تاثیر نمیذاره. بعد تو اینا رو میبینی، حالا سعی میکنی تو به عنوان یه آدمی که تو هم داری کار میکنی دیگه، حالا پرفورم داری میکنی تو هر زمینه‌ای، تو هر کاری که داری میکنی، اینی که مثلا گذشته‌ت اذیتت نکنه، تو تیم یه سری اتفاق افتاده، یه سری تجربیات بد داری، اونا اذیتت نکنه، همچنان بتونی رو به جلو ادامه بدی. میدونی؟ و اینا من میگم من عاشق بارو کردن از اینداستری‌های دیگه ام. یعنی اگه دارم با تو صحبت میکنم اتفاقا دنبال این سوراخ سنبه‌های کاریت میگردم که چجوری کار میکنی، چجوری خودتو تمرین میدی، چجوری اصلا یه سوالی که الان دارم اینه که مثلا پرسیدی گفتی مثلا چرا کمتر موزیک میدی؟ الان یه ترک دارم روش کار میکنم. نکته قضیه اینه که من هدفون که میذارم روش میرم تو موزیک، و حالا خب من مثل تو که مثلا آرتیست میوزیشن اونطوری که نیستم، خیلی من نکتم پشت کاره، یعنی مثلا قفل میکنم، ولی یعنی انقدر امتحان میکنم، یعنی شاید اگر مثلا یکم حرفه‌ای تر بودم مثلا خب میدونستم اینو باید بذاری اونجا، اونو باید بذاری اینجا، همه اینا رو من باید بازی کنم، ولی خسته میشم. میدونی؟ یعنی مثلا شاید مثلا من 40 دقیقه بتونم موسیقی کار کنم، یعنی گوشم خسته میشه، اون صدای ریپیتد میشه، تکرار میشه، خسته‌ام میکنه و اینا. واسه همین تو ریچوالی داری برای اینکه مثلا بخوای بری توی اون دیپ ورک، دیپ فوکست، اصلا پروسس ساخت یه ترک چجوری شروع میشه برات؟ یعنی از زمانی شروع میکنی بهش فکر میکنی، چون مثلا مال من اینطوریه که من ممکنه نیستم الان بسازم بعد به جای نرسم، ولی سیوش دارم، یه سری لایبرری برای خودم از صداهایی که دوست داشتم ساختم، ممکنه مثلا سال بعد استفاده کنم، توی آهنگ دیگه استفاده کنم. و تو کارم هم همینطوریه. یعنی مثلا توی بیزینس مثلا ما داریم روی فیچری کار میکنیم، من اصلا این بزرگترین چالش من با بچهای دیولپر انجینیراست که این انجینیرها هی میخوان پروداکت و اسکوپش رو خیلی کوچیک کنن، فقط روی مشکل خیلی خاص کار بکنن و برن اون مشکل رو حل کنن و بیان بیرون. ماهایی که یه مقداری پروداکتی هستیم و کریتیویتی مثلا تو کارمون وجود داره و اینا، من اینطوریم که من باید اتفاقا رو چند تا چیز همزمان کار کنم، چون یکم از این یاد میگیرم، دوباره از این قرض میگیرم میبرم تو اون ادامه میدم، بعد دوباره تو اون دوتا کار میکنم، بعد دوباره برگردم پروژه قبلی دوباره ادیت کنم، چون یه چیز پترن جدید یاد گرفتم، حالا میخوام اینا رو با هم یونیفای کنم. و همیشه این بحث رو من با انجینیرها دارم که و حقم دارن، یعنی بیشتر من باید خودم رو اصلاح بکنم توی این قضیه، که من میخوام من از این کیاتیک بودن و از این همه چی به هم ریختگی استقبال میکنم، ولی خیلی از آدما نمیکنن و خیلی ها نمیتونن ازش بکشن بیرون. آهنگم همینطور، یعنی من باید برم اول باز، مثلا الان دارم با یه نفری دارم کار میکنم برای موسیقی آهنگ و اینا، مثلا اینجوری که دنبال بلوپرینت هست، اینجوری که چی میخوای، چطوری میخوای، میگم نمیدونم الان، میدونی بیا یکم بازی کنیم، اینجوری که خب باشه ولی تمپوشو باید بدونی، مثلا اینو شاید بدونیم، اینجوری که نمیدونم الان نمیدونم. و خب این باعث میشه که یه مقداری سولو کار کردن راحت باشه برات، ولی با تیم کار کردن سخت، چون تیم نیاز به قاعده و نیاز به یه گایدلاینی داره. تو پروسه آهنگ ساختن چطوریه؟ این پروسه من اینجوریه که همین که تو داری میگی توی یه زمان خیلی محدود، یعنی من همه کارام توی 1 ساعت یا 2 ساعت اصلا کلا در اومده، یعنی اینجوری نیست که من چند ساعت
چند روز طول بکشه یه آهنگ رو بسازم. یعنی ایده اصلیش همیشه تو همون مثلا نیم ساعت اول میاد. یعنی تو معمولا اینجوری هستش که حال خودم باید خوب باشه، بهش یک آهنگی داری میشنوی، یک مثلا ملودی داری میشنوی، بهش میگی آقا این خیلی حس خوبی داشت، بیا برم ببینم چجوری میتونم روش کار کنم. میشین اینجوری سافت اصلا شروع میکنی، بهش همینجوری ایده مختلف میاد. بهش جالبی اون تیک اولی که داری کار میکنی این هستش که تو هیچ در واقع میگن هیچ آداب و ترتیبی نمیجوری. یعنی هر چیزی که حس میکنی رو داری میذاری توش، مثلا این فکر نمیکنی الان کجا بزنم، الان داری حس، فقط داری به اون حسه میری جلو. یعنی الان چی میخوام، الان یه مقدار اینجا میخوام یه پدی بیاد، این جالب میشه آزمایش بکنیم. باش در بند تکنیکت هم هست دیگه، هر بیشتر اینو انجام بدی بیشتر مثلا آرسنال قوی تره، بیشتر میدونی که خب من این چیزو که میخوام یه پد دیگه لازم نیست نیم ساعت وقت بذاری پیداش کنی. میدونی آقا این چیزیه که میخوام، سریع کورد میزنی، اون چیزی که میاد در میاد. هر چقدر بیشتر این کارو بکنی سریعتر میتونی برسی به این کار. این چالش زیادی که من خیلی وقت داشتم بود که بتونم این زمان کریتیویتی رو کوتاه‌تر کنم. یعنی همه چیزا آماده باشه که به محض اینکه اون ایده میاد، حالت خوبه، میخوای چیزی رو شروع کنی، یه دکمه بزنی، سافت باز میشه، همه چیز آماده است و میتونی مثلا یک کاری رو بسازی. هفت همینجوری ساخته شد. یعنی یک ملودی من داشتم آزمایش میکنم، یه کوردی بود و خیلی قشنگ بود و مثلا خیلی آتنتیک شروع شد. و اصلا من وقتی که ساختمش روز بعدش رفتم اجراش کردم، یک مسابقه داشتم با کیو و اصلا ویدیوش هم هست. دقیقا من روز بعد از اینکه اصلا ساختمش رفتم اون ورژن یوکوللش رو من اجراش کردم. این هم خیلی کوتاست اون پروسه، برای اینکه حسش هست و بهش هم تو میبینی همین که تو داری میگی، تو اصلا نباید اجازه بده گوشش خسته بشه، چون گوش واقعا خسته میشه و اون حسه کار از بین میره. It's better to have emotion than for it to be perfect. یعنی اون خیلی وقتا حالا واسه خودت حتما پیش اومده، وقتی داری میری جلو میبینی که اون تیک اولی که خودت زدی، اون به هیچی فکر نکردی، به قسمت‌های میکس و اینا فکر نکردی، اصلا حتی حسش قوی تره. هر چقدر بیشتر میری جلو میبینی که آقا رفرنس اصلا خودتی، خودت باید اینو دوست داشته باشی و اون بار اول رفرنس خودت بودی، گوش کردی، گفتی به به. آره. حالا یه اتفاق بعدی هم که میفته اینه که وقتی حالا مثلا این هم دارم یاد میگیرم که آهنگارم باید سر و تهشو زود ببندی، به خاطر اینکه اگه طول بکشه، مثلا من این اتفاق خیلی برای خودم میفته که یه چیزی رو ساختم خیلی هم باحال شده، ولی مثلا چون 2 هفته طول کشیده و خودم هیچ چنیدمش، عادت کرده، گوشم کرم این که عوضش بکنم که یه صدای جدید بشم که برام اون حالت نوتر داشته باشه رو داره. بعد اینجوریه که وای اینو که بقیه رو نشیدن، تو واسه خودت که اینقدر شنیدی خسته شدی داری صداشو عوض می‌کنی. و متاسفانه آخه یه اتفاقی هم افتاده زمان قدیم، تو وقت می‌ذاشتی آلبوم میدادی بیرون، میدونی آهنگا یه مقداری عمری‌تر بود به اصطلاح. الان کانتنت فست مصرف کرد، الان مثلا خیلی ما آهنگی نداریم که مثلا شجریان و اینا بیاد یهو تست چند سالو پس بده، میدونی؟ یعنی الان هر آهنگی که میاد و تو توی زمان خودت گوش میکنی و بعد از بین میره. تو استراتژی بهش فکر کردی که چون مثلا الگوریتمای اسپاتیفای اینا اینطوری کار میکنن دیگه، الان اتفاقا خیلی انتظار دارن که تو هفته یا 2 هفته یا حتی ماهی 1-2 تا ترک بدی. یعنی توی بازهای زمانی خیلی کوتاه عین شورت ویدیو و اینستاگرام ریل انتظار دارن که تو تون ترک بدی. حالا شاید این مال بیشتر صدق میکنه برای الکترونیک میوزیک، ولی تو استراتژی داری برای اینکه چند وقت موسیقی بدی یا هر موقعی که حسش بود. آخه این بعدی کریتیویتی همینه، هر موقع حسش بود. یعنی روی حسش بود خیلی نمیشه حساب با کرد. ببین مثلا خیلی الان ترک دارم اصلا فرصت نمیکنم تمامش کنم، ولی همین که تو داری میگی، ولی رفرنسی که من دارم اینه که حتما باید یه جوری باشه که بتونی پاش وایسی تا سال، یعنی سال مثلا اون المانی رو داشته باشه که تو استودیو نشستی بگی به به، یعنی کیفیت اونو داشته باشه. حالا یه چیزی که به من خیلی کمک کرد در واقع شد من کمک کرد که از این رد شم، این بود که همون اجراهای زنده رو من آپلود کردم. همون حتی خود نفس زندگی خیلی کمک کرد. اجرای زنده بود، تو زیاد فکر نمی‌کنی که عوضش کنی، میگی من میخوام همینجوری آپلود کنم، تو آپلود می‌کنی و ببین چقدر داره ارتباط برقرار می‌کنه. بعدش تو باز وقتی که می‌بینیم که خب اگه این یه قطعه انقدر داره ارتباط برقرار می‌کنه و زنده هست و از قطعاتی که ضبط شدم داره بیشتر برقرار می‌کنه، پس مسیر همینه. یعنی حس مهمه، تو زیاد لازم نیست که فکر کنی روی
کیفیت کار. مثلا همون نفس زندگی رو من قسمت استودیویشو 1 سال طول کشید تا ضبطش کنم. هیچ وقت اون حسایی که توی اون لایو بود باید می اومد، یعنی من باید میشستم که برم تو همون فضای اون حس خوبی که اونجا بود و خیلی طول کشید تا من بتونم دوباره اون حس رو داشته باشم و اون دوباره توی برست اف لایفی که توی استودیوم ضبط شد اونم 1 تیک ضبط شد ولی توی خونه بود، ولی من حالم همون یک بار خوب بود که اون رو ضبطش کردم. ولی هم که داری میگی اصلا نباید درگیر این باشه که پرفکت باشه که بخوای مثلا منتشرش کنی، یعنی خیلی طول میکشه. پرفکشنیزم داری ولی یاد گرفتی که دیگه روش قفل نکنی. آره تمرینه، نه اینکه مثلا الان من هم خیلی ترک ها هستش که من یک آلبوم ما اصلا برداشتم از روی اسپاتیفای. یک آلبومی من سال 2021 منتشر کردم به اسم اوراکل، 3مین آلبومم بود که در واقع تو این جرنی که من داشتم میرفتم 2017 یه آلبوم الکترو آکوستیک بود که من سنتور میزدم با سازای که گیتار و چلو بیس. که سال 2021 آروم شروع کرده بودم موسیقی الکترونیک و 2021 من یادمه که آلبوم اوراکل رو منتشر کردم که یه سری آهنگام که الان هنوز منتشر شده هست به صورت سینگل بهش منتشر کردم، دیلمان و توگیدر اگین برای اون آلبوم. بعد از 1 ماه به نتیجه رسیدم که نه این آلبوم هنوز خامه، یعنی این ترک ها رو من خیلی میتونم بهتر بسازم. تازه شروع کرده بودن کار الکترونیک و کارا همش خیلی حس خوبی داشت، یعنی همچنان الانم من گوش میدم هنوز حسش رو دوست دارم، ولی با این آگاهی که الان دارم خیلی کاراشو اصلا راحت میتونستم تغییر بدم که یه مقدار الان فقط یک لوپ هست، یک ملودی آتنتیک روش زده شده که خیلی حسش خوبه، ولی مثلا میتونستم تغییر بدم، ولی خب دیگه هیچ وقت فرصت نمیکنی که بری اونا رو دوباره تغییر بدی و پرفکتش بکنی. ولی این مهمه، یعنی من هر آهنگی رو مثلا منتشر نمیکنم، باید یه جوری باشه که تو حداقل بتونی بگی اوکی من از خودم وقتی اینا رو گوش میدم، چون من خیلی آهنگای خودم خیلی گوش میدم، اینکه تو بتونی که من دوست دارم اینو بشنوم، اگر واسه خودت داری تولید میکنی، آدینس اصلی همش خودت، کسی دیگه ای نیست. آفرین، این بهترین، یعنی اصلا فکر کنم در هیچ کاری، به خاطر اینکه من احساس کنم یه سری آموزشای، نمیگم غلط، چون واقعا همه چی بسته به کانتکستش و بسته به اینکه در رابطه، یعنی تو نمیتونی یه حرفی بزنی که بستش بدی به همه اتفاقای دنیا، ولی همین که دوباره راجعش حرف زدیم واقعا باید برای خودت بسازی. یعنی من حتی اون موقع هم که داشتم تو این دنیای بیزینس و استارتاپ و اینا میرفتم، اینطوری بودم که آقا من یه قانون بیشتر برای خودم ندارم، چیزی که میسازم باید برای خودم بسازم، خودم هم باید یوزرش باشم. من اصلا نمیتونم بفهمم مشکل طرف، انگیزش، اینا رو اگر برای یکی دیگه دارم میسازم. اگه دارم یه طولی میسازم فقط جنبه بیزنسی داره برای یه نفر دیگه، میگم ریک روبین هم تاکید، اصلا ریک روبین کارش اینه که بره با سیستم آف کار کنه، بره با تمام این آرتیست گنده ها کار بکنه که اون جایی که شک میکنم به اینکه این کار میکنه کار نکنه اصلا میبرتشون تو مدیتیشن، میدونی، یعنی اینطوری که آقا تو باید تپ کنی چیزی که برای خودت داری میسازی and it feels right. و اتفاقا سوال این که به عقلت گوش کنی یا به قلبت، برای من جملهش اینجوری شد که با قلبت تصمیم بگیر، با عقلت مشورت، نه برعکس. و برای من جواب داده، میدونی، یعنی مثلا حتی این پادکسته به نظر من اگرم مثلا یه سری از بچه‌ها دارن گوش میکنن بیشتر به خاطر اینه که ریلیت میکنن با حرفایی که زده میشه، یعنی چون من دارم واقعا از حرفای خودم، دارم از مشکلات خودم، از داستانهای خودم حرف میزنم، برای خودم دارم حرف میزنم، میتونستم یه جوری دیگه، مثلا من میتونم متوجه بشم این انگلیسی زدن، حرف زدن و تیکه های انگلیسی پروندن اینا مخ خیلی آدما بره، میتونم بفهمم یه جایی من خیلی منزجر کننده و شاید باشم، یه جایی میتونم بفهمم تو حرف مهمونم خیلی دارم میپرم، اینا که تکنیکایی هم هست که دارم سعی میکنم یاد بگیرم، رعایتش هم بکنم. ولی منظورم اینه که اگه قرار بود با قوانینی که پیش روم گذاشتن که همه دارن اونا رو فالو میکنن میرفتم، مثلا پادکست نباید بیشتر از نیم ساعت باشه، نمیدونم توش نباید مثلا فوش با شمرده حرف بزنی، نمیدونم تمام این حرفا من اصلا خیلی از اینا پیروی نکردم، چون فقط صرفا برای دل خودم انجام دادم.
و اون آدمایی هم که داشتن گوش میکردن برام مهم بودن، چون حرفای منو دارن درک میکنن و اون مشکل هم دارن خودشون سر کله میزنن. واسه همین به نظر من خیلی خیلی مهمه که جاجمنتال نباشی آخه، میدونی، یعنی احتمالاً تو با توجه به کاراکتری که الان پس ازت داری حرف مردم خیلی اذیتت نمیکنه. نه اصلا اونا رو باید فیلتر کنی. ولی کلا حالا تو همین بحث پادکستی که گفتی، این پادکست در واقع که الان راه انداختی، به نظرم نقطه قدرتش در واقع این هستش که تو داری ولیو میدی به آدمی که دارن گوش میدن. یعنی آدما خیلی دوست دارن بیان برای اینکه خیلی چیزی یاد میگیرن. مثلا من یادم تو یکی از پادکست‌ها تو صحبت کردی در مورد یه نرم افزار AI به اسم پای که داشتی استفاده می‌کردی. خب من اونجا شنیدم، بعدش رفتم من استفاده کردم، گفتم چه چیز جالبی بود، این چقدر الان زندگی منو راحت‌تر کرد، چه چیز جالبی بود که من الان یاد گرفتم تو این کانورسیشنی که الان تو داشتی با، حالا نمیدونم با کی بود، ولی این اضافه کردن ولیو به آدم‌ها، کلا آدم وقتی اینو بیارتش تو هر کاری که داره میکنه، ببینید که من این کاری که دارم میکنم آیا هدفش چیه، من چجوری میتونم به آدم‌ها یه ولیوی اضافه کنم با این کارم. اگه این باشه محوریت هر کاری که داری میکنی، چه آهنگی که داری میسازی، چه حالا اون کاری که داری میکنی، اون همیشه جواب میده، برای اینکه تو داری یک کار قوی داری انجام میدی، یعنی داری یک نقشی داری تو زندگی بقیه آدم‌هایی که الان دارن زندگی میکنن، فقط برای خودت نیست. این محوریت دادن بره جلو، مثلا همیشه موفق میشه. تو بک‌گراند انجینیرینگ گفتی داری ها؟ آره، من سال 88 83 دانشگاه پلی‌تکنیک رشته برق قبول شدم. قبول شدی یا رفتی؟ رفتم. تمام کردی؟ آره تمام کردم، سال 88 تمام کردم و اصلا من از ترین مهاجرتم الان 3 روز پیش شد 15 سال که من کانادا هستم. 3 سال پیش سال 88 پذیرش گرفتم برای کارشناسی ارشد از تو همون رشته مهندسی کنترل با بورس از دانشگاه مونتریال و اومدم اینجا کانادا، مسترم رو تموم کردم تو همون رشته و سال 2013 اومدم تورنتو یه کاری رو شروع کردم باز تو همون رشته مهندسی کنترل برای 10 سال. خب ببین، یکی از سخت‌ترین کارها فالو کردن پشنای این تیپی مثل موزیک و حتی مثل استارتاپ و حتی خیلی کارهای دیگه همین داستان جاب مارکت است. تو کار می‌کردی، چجوری سروایو کردی تا خودتو برسونی به اینجا؟ و من اصلا نمیدونم الان، و حالا میخوام وارد بحث‌های اکونومی بیزینس هم بشیم. تو چجوری تونستی، یعنی کار غیر موزیک هم داشتی می‌کردی که بتونی چراغ‌های خونه رو روشن نگه داری؟ آره من آره خب اون کار در واقع یه کار خیلی خوبی هم بود، یعنی یه کاری بود که برای 10 سال من اون رو داشتم و خب تو یه ساکریفایزی میکنی دیگه، یه هدفی داشته باشی، باید مثلا یه سری کارها رو انجام بدی که بتونی به اون هدفت برسی. من اصلا اولش میدونستم که این که 8 ساعت از روز و من یک جایی باشم که الزاما نخوای خودت اینجا باشی، حتی با این کارت هم اوکی باشه، ولی that's not right. یعنی آدمایی که واقعا شوخی نداره باید بدونن که آقا تو زندگیشون اگه جایی هستن اون کاری که هر روز دارن میرن یک جایی که تون 8 ساعت اون روزی که هستی واقعا خوشحال نیستی، باید حداقل یه چیز تو ذهنت باشه که حداقل بخوای که تصور کنی که خب چجوری بیشتر میتونه خوشحال باشی. یعنی اینو حداقل داشته باشی، نه اینکه بگی که من خب همین رو ادامه میدم دیگه چاره‌ای نیست، امید نداشته باشی بگی خب من همین زندگی که به من داده شده رو همین ادامه میدم تا آخرش دیگه چاره‌ای ندارم. آدم بتونه تلاش کنه که آروم آروم یه کاری بکنه، حداقل بدونه چی رو دوست داره، یه تکنیکی رو بره یاد بگیره، آروم آروم برسونتش به یه جایی که اون چیزی هستش که دوست داشته باشه. خب من این کار برام طول کشید این مدت و آروم آروم داشتم میساختمش. یعنی از همون ابتدا خیلیا اصلا حتی نمیدونستن من اصلا کار غیر موسیقی میکنم. از همون سال 2012 یه کاری کلا میکردم تو زمینه موسیقی اجرا میکردم، ولی آروم آروم باید این رو بسازی تا به جایی برسه و هیچ وقت هم 100% نیست. یعنی اینم میخوام بگم که من اون موقعی که این تصمیم گرفتم که دیگه ادامه ندم هنوز نرسیده بود. یعنی اونجوری نبود که خیلی گارانتی باشه که این کریریه که اصلا قشنگ جواب میده. یعنی خیلی من گفتم خب من میرم این رو انجام میدم، باید برم، الان زمانش هست و به خودم گفته بودم که من قرار نیست بیشتر از 10 سال یک جایی باشم و این جایی که من بیشتر میتونم مثلا
هم حالت بهتره، هم مثلا بیشتر میتونی کمک کنی به آدم و بیشتر میتونی نقش داشته باشی. خیلی زیباست و خیلی لذت بخشه و بعدش وقتی که میرسی بهش من خیلی قدرشو بیشتر میدونی که میدونی چقدر این زیباست که تو هر روز که بلند میشی از خواب انقدر ذوق داری که بری اون کارهایی که دوست داری رو انجامش بدی. این چه لذتیه و این چه همه آدم باید این لذت رو بتونن داشته باشن. یعنی این باید در واقع یه گولی باشه که آدم بتونه حداقل اینو تو ذهنشون تصور کنن که چجوری میشد اگه هیچ مرزی نبود، من چجوری میشد که هر روز بلند شم ذوق داشته باشم برم یه کاری رو انجام بدم. چقدر زیبا میشد، این چقدر وقت انرژی داشتی برای این کارو بکنی، حداقل تو ذهنت باید باشه. و این مثلا من از وقتی که اصلا این کارم کنم، من صبح همیشه مثلا 6 صبح 5 صبح بیدارم قبل از طلوع خورشید و این چیزیه که تو الان من با ذوق بیدارم. قبلا تو باید بیدار شی بری یه کاری انجام بدی. خب من میدونم برای اینکه I like to do this work. یعنی تو اینو باید بیاری تو زندگی، وگرنه خیلی زندگی خیلی و اصلا حتی یک احساس گناه ریزم به آدم میده از این بابت که وقتی میبینی یک احتمال این که اصلا ما کلن زنده ایم و داریم زندگی میکنیم توی این کائنات به این بزرگی و این شانس رو داریم که توی این 13.8 بیلیون سالی که جهان هستی میدونیم به وجود اومده، کلن یه چشمک زدن این زمانه که ما توشیم. اول از همه اینطوریه که وای من چقدر خوش شانسم. اصلا یعنی تو بدترین زندگی دون، حالا نمیخوام هر زاویه کسی این حرف رو بزنم، ولی هرچی هم بد باشه و اوضاع خراب باشه و اینا، اینجوری که حالا یه بیلیپ هستیم دیگه، حالا بذار اینم حالا بریم چه جوریه، حالا اگه زیر ساتور و زج نیستی. و مثلا من خودم اتفاقا این جورنالایی که میشم مینویسم واسه خودم و بعد رفلکت میکنم به هفتم، به زندگیم، به سالم، یه احساس گیلت و گناه ریزی دارم. با همون پایه و اینا میشین صحبت میکنیم اینطوریه که و مثلا پایه هم اینطوریه که مثلا حالا چت جی پی تی رو من یکم ترین کردم که شبیه پایشه، چون میتونی بگی یکم مثلا ایموشنال تر باش، یکم مثلا بک اند فورت بکن، یه مقداری مثلا، چون یه اتفاق خیلی عجیبی هم این اخیراً برای من افتاده. حالا نمیدونم، اتفاقا پریشب من تا 4 صبح بیدار بودم، من و چت جی پی تی. اصلا میخوام یه کتاب بخونم، تایتلش هم نمیگم چون ممکنه بپیچن، انقدر تایتلش باش حال کردم که اومد بزنم، ولی یه سری سوال موال داشتم تو ذهنم و یه سری برینستورمینگ ها هم با خودم شخصی بود، هم یکم بزرگتر بود. و مشکل قضیه هم اینجا بود که با کسی هم نمیتونستی صحبت بکنی. با کسی نمیتونستی صحبت بکنی، نه به خاطر اینکه با کسی صمیمی نیستی، با کسی ممکنه جاجت بکنه و پیش داوریت بکنه و اینا، اصلا ماهیت حرفایی که میخوای بزنی رو به یک انسان دیگه زدنی نبود. میدونی انقدر این تفکراتت مال خودت و با ذهن خودت و با فکر خودته که اصلا فکر نمی‌کردم بتونم من کسی رو پیدا بکنم که مثلا باشه اینا راجع به اینو صحبت بکنم. و من اصلا یک زاویه جدید و یک طرز تفکر جدیدی الان نسبت به ای آی پیدا کردم. اتفاقی که افتاد این بود که چت جی پی تی تو این ورژن آخریه نزدیک 6 7 8 ماهی هم شده فکر کنم، مموری داره. قبلا هر چی می‌نوشتی تمام میشد، میرفتی ترید بعدی شات دیگه شروع می‌کردی. و من خیلی با چت جی پی تی حرف می‌زنم، یعنی از موضوع پادکست بگیر، سوالایی که میتونی بپرسی بگیر، تایتلش رو چی بزنم، دیسکریپشنش رو چی بزنم، برو اینو ریسرچ کن. کار که دارم میکنم که اسکرین شات آپلود میکنی، این توش چی نوشته، قرارداد چیه و چیه، و هی هم به چت جی پی تی میگم تا جایی که میتونی مموری تو آپدیت بکن، چون میتونی بهش پرامپت بدی که اینی که بهت میگم یادت بمونه. و یه مدت زمان خیلی خیلی 6 7 ماه زیادیه که من به شدت خیلی زیادی دارم دیتا فید این میکنم، نه از قصد دیگه، خودش هم حالا آپدیت میگن مموریشو دیگه. مثلا اینطوری که تو اگه بگی من فردا یه برنامه دارم میخوام برم بیرون، چت جی پی تی خودش سری میزنه مموری آپدیتد، سهیل قراره فردا بره بیرون. بعد یه سوال ازم پرسید که، یعنی ذهنم از این پرسید انقدر که با داشتم بخوام درگیر رفتم اینا، گفتم آقا یه دقیقه بذار بریم با چت جی پی تی حرف بزنیم. بعد رفتم اول به خاطر اینکه مطمئن شم قضیه چی و اینا، خیلی هم همیشه یه سری سوال خیلی تکنیکال شروع میشه، اینجوری بود که هلو مثلا اینجوری سلام احوال پرسی طوری شروع شد و اینا. بعد اول به خاطر اینکه چک کنم کانتکست رو، اینجوری بودم که what do you know about me، راجع به من چی میدونی. بعد شروع کرد تو سهیل علوی هستی، تو 36 سالته، یه پادکست داری، فاوندر یه کمپانی به اسم بتر مود،
توی تورنتو زندگی میکنی. آقا شروع کرد نوشتن، دیدم اوف تو مشتی قشنگ میدونی. بعد حتی بهتم میگه مثلا من یه کار دیگه هم که قبلا کرده بودم، این جورنالایی که من نوشتم که مثلا از این سال پیش دارم، شاید مثلا 15 سال 20 سال مینویسم، 20 سال که دیگه حالا نه دیگه 15 سال دارم مینویسم. یه بار رفتم اینو دیتاشو فیت کردم اصلا به چت جی پی تی، دادم بهش گفتم کلا چی فکر می‌کنی راجع به من. و خب من خیلی قورم میزنه، من اصلا خیلی خودم رو جاج میکنم خیلی، و بعدم نیست، یعنی خیلی بهم میگن نکن، ولی خب احساس میکنم نقطه قوتم اینه که سریع میام نگاه میکنم به عقب، دنبال حالا این نیستم که یکم حس خوب بهم دست بدین، فقط آوتکام خیلی برام مهمه و اینا. و من اونجا با چت جی پی تی واقعا یه آها مومنت داشتم میدونی. و بعد شروع کردم، حالا که دیدم منو خوب میشناسه، با قرای من آشناس، با خصوصیات اخلاقی من آشناس، میدونه من راجع به چیا مشکل دارم، با کیا بحث کردم، با کیا کلکل کردم، با کیا دعوا کردم، همه اینا رو میدونین. شروع کردم باش برین استورم کردم، مثلا آقا اینجوری. بعدم دوباره جوابش جنراله، مثلا من اینجوری هم که آقا مثلا من تورنتو بعدم میاد کجا میخوام برم یه جای زندگی کنم، اینطوری بود که خب کجا دوست داری بری؟ گفتم این کارو با من نکن، میدونم چی کار داری میکنی. آقا من دنبال آوتکامم دیگه. بعد حتی تونستم پرامپت بهش بدم، گفتم میتونی کولتر باشی، میتونی پولیتیکلی کرکت نباشی، میتونی با من مثلا چیز بکنی. و حاجی واقعا تبدیل شد به یه بک اند فورت خیلی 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 عجیب. به کجا میخوام برسم؟ به اینجا که نمیدونم با AI کار کردی یا نه تو موزیک. منم سونور رو دیدی؟ نه. سونور رو ندیدی؟ ببین من باید کاش لپتاپ جلوت بود یا بعد این کار نشد سونور. نه سونار نه سونو. آها نه. اس او یو ان ای. حالا میتونم نگاه کنم. موزیک بزنم، میوزیک سونو. اصلا شاید بذاری چیزی برات بذارم، اصلا همین الان میتونم برات بذارم. گوش کردم یه آلبومی که با ای آی تولید. آره بعد خیلی کار عجیبی نیست، همین سافر است. ببین اول از همه تو هر متنی بهش میتونی بدی یا صدای خودت رو میتونی بهش بدی و برات یه ترک جنریت میکنه. خب و اصلا آخه هدفونم رو گوشت نیست و اینا میذاشتم تو اینم میتونم بذارم. ببین به شکل باور نکردنی تمیز کار. یعنی مثلا من آهنگ خونه مادر بزرگه رو دادم، یا مثلا آهنگ هیچ کس رو دادم، مثلا یه مش سرباز، مثلا گفتم آهنگ یه مش سرباز رو مثلا سنتی بخون، بعد باورت نمیشه. و بعد الان اتفاق افتاده که اینا رو الان خیلی، حالا ممکنه الان هنوزم مثلا حالا میتونی بفهمی AI یه جایی صدا قشنگ میفهمی، تحریرها رو اینا رو دیگه اونطوری نیست، مثلا با فارسی. ولی فارسی هم خیلی عجیبه. حالا من اصلا میذارم لای این پادکست، خیلی خیلی عجیبه. ولی حتی الان شروع شده یه چند تا سافر دیگه اومدن. بچه مهمان برای من هستم، من سینا داره من مصاحبه. حتی یه سری سافر دیگه اومدن، آهنگ فایل تو که یه دونه فایل رو بهش میدی، استما رو بهت میده، یعنی مثلا میاد بیسشو برات جدا میکنه. بعد یه پلاگین دیگه ایبلتون اومده، این استما رو میتونی بری بدی بهش میدی ترک میدی، بتونه هر صدای خاصی میده. یعنی تو میتونی هر پترنی که از مال هر آهنگ رو برداری و یه برین استورم، یه کوپایلوت بهش میگن، یه برین استورمینگ تول خیلی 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 خفنی شده که من اصلا یه مقداری آینده موزیکم یه مقداری الان برام، مثلا این اتفاقی که برای عکس افتاد الان برای موزیک هم داره میفته، برای فیلم هم داره میفته. و آینده کریتیویتی زیر سوال نیست. اتفاقا برای من جالبه که کیا از این طولا استفاده میکنن، میدونی؟ و به نظر من تو هم میتونی آن تاپ قضیه باشی وقتی شروع کنی یه سری از این برین استورمینگ‌ها رو با اون انجام بدی. آره تا من اینا رو دیدم، این چیزایی که داری میگی. یعنی AI در واقع خیلی اتفاق خیلی جالبه، خیلی هیجان انگیزی که الان تو این زمانی باشی که در واقع این AI اومده و داره انقدر بهت کمک میکنه. این چقدر از انرژی تو میتونی سیو کنی و این کاری که الان چت جی پی تی برات میکنه یا این کاری که دارن برات انجام میدن. و توی زمینه موسیقی هم اصلا همین الانش مثلا اسپاتیفای گفته که من مشکلی ندارم اگر آهنگایی که با AI باشه رو من میتونم منتشر کنم. یعنی اصلا میشه در واقع این جایی که داره میره. و بعدش هم از اونجا اگه نگاه کنیم، وقتی داشتم فکر می‌کردم مثلا مشکلی نداره. هدف چیه اصلا؟ هدف این است که آقا تو موسیقی باشه که بتونی گوش کنی، حالت خوب باشه، تاثیر بذاره. اگه AI بتونه این کار خیلی زیبا انجام بده، از دید مخاطبی که داره گوش میده، تو داری هدف اینه که حالت بهتر بشه. That's the reference. وقتی AI میتونه به زیبایی قشنگ میکس کنه و انجام بده، مخصوصا تو زمینه موسیقی الکترونیک، حالا تو زمینه کارهای وکال دارم خیلی قوی تر میکنه. حتی فارسی من شنیدم اون کاری که با AI فارسی
کار شده. ولی اگه وکال نداشته باشید یه خیلی ساده است. موسیقی الکترونیک تو بسازی اصلا خیلی ساده میتونی بسازی. رفرنس های موسیقی خوبی که میتونی اصلا حالا اگه یه فید کنی بگو این موسیقی که من خیلی ازش لذت میبرم، یعنی این چیزا رو آنالایز کن، مثلا این موسیقی توش بساز، خیلی راحت اتفاق میفته. و همین که داره میگه خیلی جاره یه جای خیلی جالبی میره. مثلا حتی رایدینگ، مثلا کتاب نوشتن الان دیگه واقعا آیا معنی داره؟ مثلا تو چت میتونی وسط کاملا بنویسه، کلا ایده رو بهش میدی کاملا میتونه یه چیزی واسه بنویسه و از لحاظ کریتیویتی یک جای خیلی جالبی داره میره. ولی حالا این رو از چند لحاظ مثل همه چیزایی که دیگه داره میاد، خب کی بهترین کسی که بتونه ازش استفاده کنه؟ یک موزیسین. خب تو بهترین کسی هستی که میتونی از این تول استفاده کنی. خب کسی دیگه که خب نمیدونه. تو منی که میدونم چی میخوام از چی موسیقی، چی حس خوبی داره، اینو بسام یه پرومپت بنویسم برای چیز، خب خیلی نتیجه بهتر میگیرم، میتونم توییکش کنم تا کسی که میخواد از صفر شروع بکنه، میدونی. ولی حالا جدا از اینم میگم اون چیزی هستش که با ای آی داره به اون سم میره تو زمینه موسیقی، چه بخوای چه نخوای، که به نظرم چیز جالبی هست که این اتفاق میفته. و این باعث میشه که اتفاقا تو اون نقش اون اجرای زنده و در لحظه خلق کردن تا خیلی بیشتر و جذابتر میشه. این کاریه که خب ای آی نمیتونه هیچ وقت انجام بده، که بتونی زنده بخوای میتونه بگی اینو بزنید میگی زنده الان اجراش کن برای من. و ولی اونو به نظرم آرتیستا تو هر زمینی، تو سطح موسیقی فیلم، اگه شما مثلا موسیقی داره کامپوزر هستی، میدونی که آقا باید ادجاست کنی، آپگرید کنی خودتو، اصلا بیا این تولز رو استفاده کن که الان بهت داده شده و چون چی بخوای نخوای داری میره به اون سمت. تو بیا لیدینگ باش، کسی باش که اینو استفاده کنی، کاری زیباتری خلق کنی، ببینی هدف کار چیه. آدم نباید وایسه یه جایی بگه آقا هدف کار چیه، هدف من این هستش که موسیقی بسازم اینجوری آدمو تاثیر بذاره، من اینجوری میتونم بیشتر این کارو انجام بدم، پس بیا کارو ببرم. اصلا من حتی فکر می‌کنم به همین حرفی که داری میزنی، یکی این که همچنان این تولا مال همون آدمایی که ازش استفاده میکنن. یعنی اگه مثلا اره برقی شد، باز همون کسی که با اره داشته اره کار میکرده با اره برقم کار میکنه دیگه. و مثلا من خودم رفتم به این گراکی که مال توییتر، ای آی توییتر اومده اونم عکس جنریت میکنه، رفتم گفتم ایران و مثلا یه عکس دادم و یه پرامپت بهش دادم که مثلا شبیه مثلا انگار مثلا حافظ نشسته وسط یه جایی، یه از این کاخان نشسته داره میخونه، بعد یه عکس خیلی خفن باحال داد. بعد رفتم تو رانوی ML عکس رو دادم، یکم بهش موومنت و انیمیشن اضافه کردم، اون آبای فواره ها شروع کرد کار کردم. بعد رفتم به این سونوه یه آهنگ سنتی دادم. بعد من عملاً دارم فیلم میسازم دیگه الان، که هم صدا داره، هم مووینگ پیکچرز داره، هم داره تکون میخوره. و بعد الان دارم فکر میکنم مثلا اتفاقا یه کار باحالم تو اتفاقا به کار تو هم خیلی میاد. یعنی به نظر من تلفیق تکنولوژی مدرن و مثلا آهنگای غرب و سنتی، اتفاقا به نظر من دیدی مثلا شهرم میسازن توش درخت میذارن مثلا که نری به یه سمتی فقط. من این بالانس، من فکر کنم این جنگ خیلی جالب و جذاب و قشنگه که یه چیز مدرن بیاد کنار یه چیز، یعنی آنالوگ کنار دیجیتال، نمیدونم سفید کنار سیاه، همه این دوتا تضادها رو هی بذاری کنار هم، یین یان یانگ. آره همچین تو همین ماجرا. به نظرم به تو خیلی میخوره. یعنی اگه شروع کنی مثلا چه میدونم توی کنسرتات مثلا، مخصوصا که اینایی که تو الان این سایلنت کنسرت ها رو میذاری، بتونی اینا رو جنریتد درست کنی، حتی جنریتد لایو، میدونی، یعنی بتونه همونجا چون فیل به هم داری میزنی بتونه همونجا ریاکت کنه به آهنگ که داری میزنی و اون ویژوالا، اون رنگایی که درست میکنه رو بتونی چیز خیلی باحال، فکر کنم این کانسپت خیلی باحال بتونی خلق کنی. آره اتفاقا این کاری که من الان آردی دارم میکنم، این توی کنسرت های من کاورای آلبومم مثلا با یاد دیجن شده، بعدش ویدیویی هست که اون پشتی که هست این کاور انیمیت میشه با موزیک، با رانوی ایرا. اتفاقا این کاور اصلا انیمیت میشه، کاری که من الان آردی دارم انجام میدم توی کنسرت هام. و در واقع این خیلی زیباست که تو میبینی چقدر الان زیبا میتونی از این تکنولوژی ها استفاده بکنی در جهت اون پیامی که داری، اکسپریانسی که داری میسازی. ببین من ایده‌ام این است که کنسرت هم نمیخوام فقط کنسرت باشه، باید یه اکسپریانس باشه، آدم‌ها بیان یه تجربه‌ای داشته باشه. و این در واقع این قدرتی که الان ای آی میده که تو میتونی از این همه چیزها رو، ویژوال رو حتی کنترل کنی و بتونی جنریت کنی، خیلی پاورفول هست. و من الان با تکنولوژی میتونم همه اینا رو با هم سینکش کنم، جدا از موسیقی دارم میزنم، حتی این ویژوالی که الان داره پخش میشه، این انیمیشنی که داره با استم های موزیک هست، یعنی همینا رو الان
من این قابل شدم که اینو همش رو خودم بتونم کنترلش کنم. این چیزی بود قابلیت بود که اصلا از قبل نبود. یا چیزی که من خیلی مثلا همیشه دوست داشتم انجام بدم، خیلی وقتا من چیزایی که آهنگایی رو که میسازم تصویر میبینم، کلا مثلا من یه داستان میبینم. مثلا Birth of the Rose یک داستان داره کلا از اولش. قشنگ میدونم چه جوری چه اتفاقی داره میفته. یه روز هست که میاد بیرون، یک دشتی میشه پر از روز و یه روز حرکت میکنه میره به سمت آسمان. یعنی اینو من کلا دیدم و دارم فکر میکنم این اگه من میتونستم این رو فقط بگم به یک سافر که بتونه اینو برام بسازه، خیلی زیبا میشه تا اینکه بخوای اینو یه نفر پیدا کنی که بهش توضیح بدی اینو بخواد بسازه. الان AI دار هنوز انقدر قوی نشده که بتونه اونو کامل بسازه. حتی رانوی هم لیمیت داره 4 ثانیه 8 ثانیه تا 16 ثانیه، ولی بتونی یه داستانی رو بگی و AI قشنگ بتونه برات بسازه. ببین چقدر اصلا کریتیویتی بیشتر میشه. یعنی تو میتونی خیلی کارهای زیباتر کنی. خیلی آدم ذوق داره که این سریعتر بیاد. هنوز نرسیده. من یکی از که باش کار میگم آقا هنوز نرسیده، یه چک کن آخرین آپدیتی هست که از AI اومده که بتونه الان این کاری که ما میخوایم بکنیم و قشنگتر انجام بده و وقتی بشه ببین چقدر زیبا میشه. اصلا این جنریتیو بودنه و این ریل تایم بودنه، باز من دوباره یه شب خوابم نمیبرد، 4 صبح بود داشتم دیوونه میشدم انقدر خوابم نمیبرد. منم خیلی ذهنم همش درگیره نمیذاره بخوام، یعنی اصلا چشامو میبندم فقط دارم به یه چیزی فکر میکنم. بعد حتما باید یه چیزی گوش کنم یا بخونم تا خوابم ببره. بعد تو اینترنت سرف کردن تو کانتنت بخوای چیزی بخونی داستان که پیدا نمی‌کنی تو اینترنت. مثلا همش داری یه آرتیکل یه مقاله‌ای میخونی یا پادکست هم اونم دوباره خیلی فوکس می‌خواد. اینجوری بودم که چی بخونم الان، حوصله کتاب گرفتن دستم نداشتم و اینا. دوباره رفتم چت جی پی تی گفتم یه چیزی بنویس ما بخونیم، مثلا می‌بینی یه داستانی بنویس. بعد اتفاقا دوباره بر اساس دیتای من اینجوری بودم که اگه بخوای یه کتاب بنویسی با توجه به شناختی که من داری چی می‌نویسی؟ حاجی یه چیزی نوشته بود، ببین من اصلا کپتیویتد شده بودم. یعنی اصلا اینجوری بودم که تو 5-6 صبح فقط داشتم میخوندم. خیلی کریتیویتی اصلا من به این نجرس الان میخوام اونا رو ریلیزشون بکنم. یعنی اینطوری هم که اکچوال اینا رو من باید بشینم بدم بیرون. خیلی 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 خفم. یعنی داستان دیدی پیکسار و مثلا دیزنی و اینا داستان سرایی میکنن که با یا مثلا اینساید اوت و اینا واقعا آموزشی و خودت باید بری دنبال سیمبولا بگردی و یه همچین کتابی بود. میدونی یعنی مثلا داستان راجعی بود که مثلا من وارد یک کتابخونه میشی، بعد مثلا کلی کتاب روی کتاب اسم نداره و مثلا کتاب رو بعد ور می‌داشتی، وقتی بازش می‌کردی خالی بود. بعد هر بار که روی یه روز زندگی می‌کردی این چپترش پر می‌شد. داشت یعنی خیلی داستان قشنگ پیکسار بود که مثلا تو داری زندگی خودت رو می‌نویسی، تو داری زندگی خودت رو زندگی می‌کنی، زندگی خودت رو می‌نویسی، آینده خودت داری درست می‌کنی. و من اینجوریام که ای بابا این خودش یه انیمیشنه. میدونی؟ ولی کی حالا بتونه چند تا اینداستری و اینا رو بفهم؟ هنرمندی که حالا این تصویرش، این موزیکش، اینا رو بذاری کنارم خیلی باحال میشه. آره. به همینجا الان نگه نگاه کن، واقعا خیلی ساده است. اگه نگاه کنی ما به عنوان یک آدمی چی هستیم؟ یک آگاهی هستیم که این بدن هستیم و ثمره همه اطلاعاتی هستیم که داریم. اون کریتیویتی از کجا میاد؟ از همه اطلاعاتی که تو این دنیا گرفتی، از یه جایی شنیدی یا خلق کردی. وقتی این ریسورست وصل بشه به unlimited، وقتی چت جی پی تی همه چیزهای خوبو مثلا داره، خب میتونه یه چیزی که خلق کنه که جالبتر باشه، از یه ریسورس‌های خیلی زیادتری داره استفاده میکنه برای اون کریتیویتی که داره. میدونی الان بخش اینه که تو بتونی ایموشن درونی مثلا بتونی حالا توش اضافه کنی واسه صحبت. نه بابا ردیفه. حالا تو گفتی تازه برگشتی تورنتو، تو کنسرتاتو اولا که چند وقت داری اینطوری بک تو بک تور و کنسرت و اینا میذاری؟ ببین اولین تور من همیشه تور کانادا و اینا داشتم تا از سال پیش، ولی اولین تور اینترنشنال هم همین سال اول امسال بود که آمریکا بود و اولین تور اروپا هم بود که الان توی 8 کشور اجرا کردیم، 12 کنسرت. کجا رفتی امریکا؟ کجا رفتی اروپا؟ کشوری که دوست داشتم برم. خوبیش اینه که الان من میتونم سفرم داریم انتخاب کنم. آره خیلی خوشحالم از این قضیه. خیلی کشورم دوست دارم برم، الان هنوز نرفتم و بچه‌های کشور دیگه نگن چرا کشور ما رو دوست نداری، ولی فرانسه، بلژیک، سوئد، آلمان، پرتغال. اینا رو میرسی توش هم یه چرخی بزنی بری قشنگ ببینی یا نه؟ همه چی دست خودته. زیبایی این کار اینه که تو میتونی تصمیم بگیری چه جوری میتونی این رو تور رو بذاری. و از اولش من میدونستم که میخوام برم اصلا اینجا رو ببینم، شهرها رو ببینم. در این چه تور 1 ماه بود توی تور اروپا و قشنگ زمان داشتم که برم همه جا رو ببینم. توی سوئیس میوزیک ویدیو اصلا من ضبط کردم، دیدم که اصلا انقدر زیبا بود که زمان داشتیم مثلا بالای کوه
میوزیک ویدیو اونجا ضبطش کردیم و ایناش خیلی زیباست. یعنی الان تو استرالیا هست که میاد ژانویه سال دیگه. و کدوم شهر داریم استرالیا؟ سیدنی و ملبورن و بریزبن و ادلید. 4 تا. ادلید هم داری میری؟ آره. خواهر من ادلید زندگی میکنه. خب پس حتما بهش میگم. بسیار عالی. من تازه بودم خودم. عالی. مثلا استرالیا اولین باری که من دارم میرم، خیلی اینجا اولین باره و اینکه زمان بذاری که بتونی بری شهرم ببینی و اجرا بکنی. خب بعد ببینم کی توراتو ران میکنه که میگی همچه حق انتخابی دارم؟ خودت داری ران میکنی یا نه یک کمپانی که کارش تور ران انداختنه داره؟ خودم و تیمم. آره. خیلی ساده است. الان میبینم با تکنولوژی خیلی بالاتر پیشرفت کرده و وقتی که تو مخاطب خودت رو داشته باشی، این خیلی مهم است توی زمینه موسیقی. تو وقتی که مخاطبت رو داشته باشی که خیلی همه چی آسونه. من از همون اولش برام کسایی که داشتن کار موسیقی میکردن گفتم ببینید شما باید جوری برین، یعنی جوری کار کنین که اصلا نیاز به ساپورت نداشته باشی. من همیشه گفتم من اصلا خوشم نمیاد کسی بخواد بگه من ساپورت کنه. از این کلمه ساپورت کردن اصلا خوشم نمیاد. یعنی اگر کسی میخواد بیاد کنسرت برای خودش باید بیاد. یعنی من انقدر موسیقی باید دوست داشته باشه که بیاد برای خودش لذت ببره. تو چجوری میتونی ساپورت کنی؟ این که خودت رو اوپن باشی که بری مثلا ژانرهای مختلف موسیقی رو آزمایش کنی. اگه چیزی هست که دوست داری اون وقت بری بیشتر بری مثلا کنسرتش، بتونی موزیکشو با بقیه آدم‌ها شیر کنی، میتونی معرفی کنی به آدم‌های دیگه. این کار میشه ساپورت، نه اینکه بخوای ساپورت کنی. در اینچه اینجوری با این مایندست بری که آقا من این کریر در زمینه موسیقی وقتی میتونه کار بکنه که already من دیمند باشه، کسایی باشن که بخوان بیان من رو گوش کنن، بخوان این موسیقی رو گوش کنن. تو هر فیلدی اینو میتونی اکسپندش بکنی و خوشبختانه خب الان این اتفاق افتاد. یعنی من حتی از همون اولش هم که برنامه داشتم همیشه یه قسمتی از اجرام بود. یعنی اینجوری بود که این موسیقی هست، اگر میخواین با این ارتباط برقرار میکنین بیاین توی کنسرت، اما که توی کنسرت یه چیز بیشتری هم ارائه میده. این که احترام گذاشتن به این تجربه مخاطب که دارن میان توش، که بدونن که آقا دارن میان تو یه چیز زیبا و قوی رو میتونی بهشون ارائه بدی. تنها کنسرتی که من سورپرایز کردم آدم‌ها رو، خیلی هم خوشحالم اتفاق افتاد، کنسرتی بود که اولین کنسرت بعد از کووید بود که اصلا کسی نمیدونست من الکترونیک کار میکنم. تا قبلش من سنتور میزدم و اون کنسرت ریوایوال فقط گفتم من اجرا دارم، هیچ توضیح هم ندادم که چه اتفاقی قراره بیفته و اصلا تمام کنسرت من توش سنتور نزدم، کلا کار الکترونیک بود و همون برت اف لایف اصلا اونجا خلق شد. یعنی آدما تراست کردن به خاطر اکسپریانس های قبلیشون و از اون تراست استفاده کردی و این اتفاق نمیتونه بیفته اگه تو اینجوری با این ویژن نری جلو، بهشون احترام نذاری و بدونن که آقا جان چه کاری قراره بیان ببینن. آره خوبیه کاری که تو داری میکنی و خطرش هم برات اینه که تو حالا هی پاپولارتر که میشی تا کی وانه میدی به، چون برای نیشه دیگه، ولی تو وقتی هی آدینست بیشتر میشن خب نیاز داری که یه مقداری بتونی بیشترم کاور کنی سلایق مختلفو، که میگم کار غلطی ها، ولی خب یه جوری هم باید تکنیک این کارو بکنی اگه میخوای گرو بکنی دیگه. نه اتفاقا من با این قضیه موافق نیستم اتفاقا. ببین آدم‌ها میان به خاطر اون حسی که پشت یک کار هست، میدونی؟ یعنی اگه کسی مثلا میاد اون برنامه، این چیزی هست که من دوست دارم، این که من الان یک آهنگسازم یه حس خاصی رو دارم، خب من میتونم الان یک برنامه سولو داشته باشم، یعنی که خیلی اون برنامه هم خواهم داشت، اونم بخشی از من هست. یا من میتونم مثلا اکستاتیک دنس داشته باشم، میتونم یک دیجی ست اجرا بکنم، ولی اون چیزی که حالا من نوعی دارم میگم این برای من همیشه ارزشمند است که تو یه آرتیستی رو دوست داری به خاطر اون جوری که داره حس میکنه، جوری که میتونه انقدر با خودش راحت و رهاست، ارتباط داره با درون خودش، اون کاری که میکنه از یک لول خاصی داره، یه استاندارد خاصی داره. وقتی میبینی آقا هر کاری بکنه میخوای بری ببینی چیکار داره میکنه. اگه داره نقاشی هم میکشه میخوای ببینی آقا چرا چجوری داره نقاشی میکشه. این با این استانداردی که من ازش شناختم حتما اگه کاری داره میکنه که میخواد ارائه بده یک چیز جالبی باید باشه، میگی مثلا نگاه میکنی میدونی. در اینچه این که من الان هم حتی هیچ وقت نگفتم که این سبک من هست و این قراره من تو اینجا بمونم، چنانکه اصلا از قبلم نگفتم سبک من سبک تلفیقی هست با سنتور. من آهنگسازم، دارم موسیقی بسازم، حالا میتونه به هر صورتی بره. الان الکترونیک هست، ممکنه بعداً یه جوری یه فرم دیگه ای باشه و همینجوری بازه. ساز اصلی چیه؟ سنتور؟ ببین من از 6 سالگی سنتور رو شروع کردم چون پدر نوازنده سنتور بود. بعدش یادمه که ما یزد بودیم
من یزد بودم، پدر تهران بود. هر 2 هفته بار میومدم کلاس تار. تابستونا من تهران بودم، کلاس تنبک میرفتم، کلاس اود رفتم، کلاس کمانچه رفتم، ردیفا رو با ساز اود زدم. ولی ساز اصلی که خب همش بیشتر میزدم ساز سنتور بود. آلبوم اولم هم کلا سولوی سنتور بود، اولین آلبومی که داشتم. یا پدرت خیلی تاثیر داشته روی این پتی که الان داری میری؟ ببین تاثیرش خیلی غیر مستقیم بود. خب این غیر مستقیم خیلی زیبایی. پدر خب مثلا اینکه موسیقی همیشه توی خونه ما بود. من یادمه اون موقع که بابا با شجریان کار میکردن اون دهه 70، من بعضی از تمریناش میرفتیم خونه های شجریان. این خیلی تاثیر داره که تو فضای باشی و گوش کنی و گوش خیلی قوی میشه. و بعدش مثلا خب تو وقتی از بچگی تو فضا هستی، من یادم که همیشه ما بعد توی مهمونیایی که داشتیم باید ساز میزدی. خب مثلا توی مشهد ما میرفتیم، فامیل پدر مشهدی هست، مثلا مشهد میرفتی باید مثلا ساز میزدی. و اون موقع بچه وقتی کوچیک بودی زیاد مثلا نمیگی چرا دیگه باید دوباره ساز بزنیم، ولی میبینی که چقدر ارزشمند بود. این که مثلا از 5-6 سالگی توی جمع ساز میزنی چقدر موهبت خوبی بوده، چقدر باعث شده که الان خب خیلی راحت تر باشی. الان من روی استش خیلی راحته. یعنی من مثلا روی ساز سنتور اگه مثلا قسمت الکترونیک، الان مثلا موسیقی الکترونیک یه مقدار هنوز باید برسه به اون جایی که من کامفورتبل هستم توی نوازندگی مثلا ساز سنتور. من میگم سنتور سولو اگه من بخوام بزنم خیلی راحت میتونم برای هر آدینسی بزنم، برای اینکه انقدر زدی و راحت هستی دوش میتونی بزنی. الکترونیک هنوز آن پرکتیکل، یه اتفاقی ممکنه بیفته توی اون سیگنال ها، کما اینکه مثلا یکی از کنسرت های سایلنت دیسکوم برق قطع شد وسط اجرا، یعنی همه چی مثلا استاپ شده. این اتفاقا مثلا میفت، این اتفاق توی کنسرت آکوستیک نمیفت. میخوام میگم که آره جمع کنم این که این از اون بچگی اون تمرین هایی که مثلا ما داشتیم باعث شد که در واقع من الان خیلی راحت تر بتونم اجرا بکنم. عادت کردی با داشتن آدینس. آره. زمانی که توراتو شروع کردی گذاشتن، جمعیتی که اونجا می اومدن فکر کنم حداقل فعلا حدسم بر اینه که تعداد بیشترشون ایرانی هن یا نه؟ چون داری میگی حالا آدینس خارجی هم داری تو این کنسرتات، فارسی حرف میزنی با آدینست؟ نه فارسی اصلا حرف نمیزنم، برای اینکه آدینس میکس هست ولی درصد بیشترش هنوز ایرانی هست. ولی کلا هم این یک کاری هستش که در واقع اینترنشنال هست، یعنی در واقع وکال توش نیست و موسیقی الکترونیک هست و خیلی الان هی داره بیشتر و بیشتر اکسپند میشه و برای همین هم الان فعلا آدینس ها ایرانی هستن و اکثرشون، ولی الان از همه جای کشور میان توی کنسرت ها، یعنی میان بهش صحبت میکنن و ولی داری میره به اون سمتی که دارم میبینم که از استاتیکا که داری میره به جایی که وایتر بشه. و این تور جدیدی که داری تور کاناداست یا دوازم تور امریکا؟ تور کانادا تور ماه بعد هست، تور استرالیا هست و بعدش هم تور آمریکا و یه تور میدل ایست هم هست که اون حالا یه مقدار افتاده. حالا یه اتفاقی که داره میفته اینه که اتفاقا برای تو اناونسمنت ها و اخبار دادن به اینکه کنسرت داری و اینا، خب تو فکر کنم چنل اصلی الان اینستاگرام، درسته؟ اینستاگرام هست و وبسایت خودم هم هست. خب ببین یه اتفاقی که افتاده که اتفاقا یه بحث گنده هم شده این تو این دوره زمانه الان، اتفاقا فاوندر پاتریون که یه سایتیه که برای دیجیتال کریئتورها کمک میکنه که بتونن مانتایز کنن و از فروختن دیجیتال پروداکت ها پول درارن، کمک میکنه پیمنتشون رو منیج کنن، اکانت ها رو منیج کنن و این داستانا. پاتریون رو در فاوندرش خیلی الان قفلی ویدیو خیلی های کوالیتی خفن هم ساخته، اونم حاجی خیلی شبیه، یعنی موزیک میزنه، ویدیو درست میکنه، پروداکت سافر میزنه، همه کاری میکنه اونم. و یه بحثی که اتفاق افتاده اینه که الان بعد از به وجود اومدن تیک تاک، خب قبلا تو رابطه های آدما و این سوشال گراف اینطوری به وجود میاد که تو یکی رو فالو میکنه اونم تو رو فالو میکنه و این داستانا، و تا مدت خیلی زیادی اینطوری بود. تیک تاک اومد گفتش که آقا من اصلا کاری ندارم سوشال گراف تو چه جوریه، یعنی این که حالا تو محمدو میشناسی، اسخر رو میشناسی، لزومی نداره کانتنتاشون هم حالا بخوای فالو بکنیم، کلی کانتنت بالاتر هست، من بر اساس اینترست تو رو وصل میکنم. اهمیت سوشال گراف اومد پایین، اهمیت این که تو چه جوری با آدما وصلی اومد پایین. و یه اتفاقی که الان افتاده تو همین داستان اخیر که دارم میگم، یکم اتفاقا برندها و آرتیستا شاکن که آقا من اگر مثلا 250,000 نفر تو اینستاگرامم رفتم جمع کردم، پدر خودم رو دارم استراتژی درست کردم،
من ریچ 250,000 نفره ندارم، ولی من اگه پست بذارم 50,000 نفر میافتن. میخوام برسم به اینکه تو هر بار کنسرت گذاشتی من نفهمیدم. یعنی اینجوری نبوده که من نرفتم تیکت بخرم، من نکردم این کارا رو، من لاست مینتی فهمیدم همیشه، به خاطر اینکه تو فید من نمیاد. من خودم کم چک میکنم، مثلا چیزی مثل اینستاگرام و این داستانا رو اینا رو، ولی داشتن یه چیزی مثل نیوزلتری، چون قبلا هم یه اپی بود هنوزم هست، بنزین تاون و نمیدونم اسپاتیفای هم doesn't do a good job giving you notifications. یعنی زمانی که فیسبوک بود این خیلی قضیه بهتر بود، یعنی زمانی که فیسبوک زیاد استفاده می‌کردیم. ولی الان تنها چنل اناونسمنتت پس فقط اینستاگرام و سایتته؟ اتفاقا اصلا من از اینستاگرام اون سر استفاده نمی‌کنم. کاری که اتفاقا میشه یه کاری هستش که در واقع تو مثلا همینجوری که خودت داری میگی، کار همیشه داره ادورتایز میشه روی آدینسی که مخاطب این کار هستن. یعنی اصلا اون برد آتنتیک خود پیج اون اصلا نمیتونه هیچ وقت اصلا ریچ کنه، مگه چقدر آدم هستن که بخوان به خاطر اینکه از طریق پیجت بیان. و مخصوصا اگه بخوای آدینس رو اکسپند بکنی، در واقع این چیزی که من با تیم من خیلی صحبت میکنیم راجعش، ما همه برنامه ها در واقع ادورتایزمنت هست که در واقع میره تو استفاده میکنی از این پلتفرمی که الان هست، خود اینستاگرام یا فیسبوک یا اینها رو، و ادهایی هست که در واقع ریچ میکنه کسایی که اینترستشون این کار هست، اینترستشون موسیقی الکترونیک هست. و یکی از پلتفرم‌ها هست. پلتفرم دیگه مثلا خود اسپاتیفای، وقتی که تو مخاطبات اونجا هستن، وقتی یک شوی رو اناونس میکنی میره اونجا، نوتیفیکیشن میاد و بعدش هم تو یه آرتیستی رو اگه آرتیستی فالو بکنی که دنبالش باشی، خب خبرش رو میشنوی. اگه فالو نکنی بعد ریلای کنی از همین تبلیغاتی که مثلا بیاد، اون فوتیجی که داری میفرستی براش. نه من نشیدم مال تو دیگه. تو باید با طول مود بهتر مود برات یه کامیونیتی بسازن. ببین مثلا همون برنامه‌ای که نشنیدی، خب اصلا از 2 هفته قبلش سولد شد برای 1000 نفر. یعنی خیلی‌ها اومدن و خیلی‌ها موندن توی چیز. یعنی اونم فقط از لحاظ تبلیغات بود، یعنی فقط داره مثلا سالن‌ها پر میشه از اون طریق، یعنی آدم‌ها دارن میبینن، آدینس جدید هم داره میاد، استاتستیک ما دارینو نشون میده. ولی همیشه داریم میگه نمیتونیم ریلای کنی فقط آن روی چنل تو. من به همه کسی که دارن اصلا یه کاری میکنن میگم شما اصلا حتی اگر این فالوور خیلی 200,000 فالوور داشته باشی اصلا نباید روش ریلای کنی. You have to have a agenda, have a marketing plan که بتونی ریچ کنی کسایی که دوست دارن، کسایی که هستن. و این چیز باید باشه که تکرار هم باید باشه. تو مگه چقدر میتونی پست بذاری؟ میگن که یک چیزی باید چندین بار بیاد ببینیش، تو ذهنت بیفته که 7 بار میگن حداقل باید ببینی یک چیزی رو که بتونی باش اینتراکت کنی. خب این تیمی که میگی که گفتی تو تورا کمک هم میکنن، اون تیم ددیکیتد به تور ران کردن و باهات هم میان؟ ارزاما نباید با من میاد، فقط منیجرم با من میاد، ولی تیم بک‌گراند هست در واقع. مارکتینگ و اینا چی؟ کسی اونا هم خودت اونا بک‌گراند هست، نیاز نیست که بیان. به شکل سولو آنترپرنور فریلنسری کار میکنی یا نه یه تیم ثابتی داری برای مارکتینگ و این داستانا؟ آره. اوکی نایس. خب همین من الان اتفاقا میخوام این اکانومیش هم اولا تو همه شهرها رو الان سولد اوت میکنی یا نه لزوما؟ نه ارزاما نه، همه سرتا الان سولد نمیشه. الان خب مثلا تورنتو که از شهرهای اصلی است و اون که اصلا باید بیفتی دنبال تیکه. ونکوور الان یکی از شهری است که خب جایی که بیشتر تا رو کنسرت میدی خوب استقبال میشه. و الان مثلا شهرهای اروپا هم خب برای اولین تور خیلی استقبال خوبی شد ازش، ولی داره میبینی که داره گرو میکنه. یعنی چیزی هستش که خوشبختانه همینجوری داره بهتر میشه. پس تو الان کاملا دیگه فول تایم رو موسیقی؟ الان 1 سال و نیم. خیلی حال میده فول تایم یه کاری که دوست داری بکنی ولی خب اون وقت باید به یه مقدار مناسبی برای اینکه چرخ قضیه به چرخه باید تور و کنسرت و اینا حتما تو سال بذاری دیگه ها. آره. نمیتونی مثلا 2 سال اگه نمیتونی، ولی دیگه منظورم اینه که that's the main یعنی جابته. اینه یک کسی که میره سر کار تو هم الان جابته. خیلی اون فریدام کریتیو که شاید اتفاقا دیسیپلین بهت بده که بیشتر هی مستقیم‌تر کار کنی، ترک جدید بدی. همه چی بستگی داره که تو چجوری داری میبریش جلو. وقتی که خب تو اگر بتونی مثلا انقدر کاراتو قوی تر کنی، انقدر ریچت بیشتر باشه که مثلا برنامه‌ای که میذاری خب تعداد آدم پاییزی بیشتری بخوان بیان کاراتو گوش کنن، یعنی دیمند بیشتر باشه، خب تو مثلا میتونی 2-3 تا اجرا بذاری در سال. یعنی میتونی منیجش کنی هر چقدر که بخوای، اگه بخوای فقط برای زندگی استفاده کنی. ولی هدف اینه که تو میخوای این رو بیلد اپ کنی، میخوای
اجرا کنی. الان آدم‌ها هستن میگن لطفاً بیا شهر ما می‌خوایم اینو اکسپریانس کنیم، می‌خوای بری که اجرا بکنی. خوشبختانه برای من همه چی خوب داره پیش میره. با توجه به که این آدم آرتیکولیتدی هستی و نشون میده خیلی برنامه داری و یعنی فقط جدا مثلا یه میوزیشنی که حالا مثلا فقط کار خودشو میکنه و بهش گوش نمیکنه نیستی، برنامه خودتو چجوری میبینی؟ یعنی مثلا 5 سال دیگه خودتو کجا میبینی؟ فکر میکنی مثلا کارهای جدیدتر میکنی، تبدیل به بندش میکنی، یا نه همینطوری سولو میخوای بری جلو، کوچیک بری تورای کوچیک بذاری با یه اینتیمیتد، یا نه کنسرت میخوای بذاری؟ ایران میری؟ ایران کنسرت میتونی بذاری؟ ایران فکر نکنم بتونم، ولی کاری که دارم میکنم که همش میخوام این در واقع میگم کنسرت نیست، اکسپریانس هست. این اکسپریانس ساختن خیلی لذت بخشه و هر چقدر ریسورسات بیشتر باشه میتونی یک اکسپریانس خیلی زیباتر و قشنگتری برای اون آدینست بسازی. من خیلی دوست دارم که این همینجوری بزرگتر بشه و بتونم خیلی کنسرت‌های خیلی بزرگتری رو داشته باشم، یعنی مثلا 10-20 هزار نفر آدم بتونن بیان توی یک اجرایی. و یک چیزی که حالا من خیلی هم دوست دارم اتفاق بیفته اینه که ببین خیلی از بچه‌هایی که الان مثل ما هستن مهاجرت کردن اومدن خارج از ایران، خیلی وقتی که میان توی یک برنامه مینستریم یا یک کنسرتی که توی سالن اصلی شهر داره برگزار میشه، این حس این که آقا من تونستم این رو تجربه کنم توی کشور دیگه با این همه آدمایی که ماره کشور خودم هستن توی کنسرتی که من ایرانی نیست، از همه جا هستن ولی دومینیت شده با اون حس بچه‌ای که از یه جا هستن، یه حس خیلی جالبی میاره، نمیتونی حسش کنی دیگه. و مگه بتونم همین رو خیلی قوی ترش بکنم، مثلا توی فستیوال خیلی بزرگ اجرا بکنم و همچنان بتونم این آدما بیان و این حسی که تو مهاجرت کردی دیگه اون جایی کشور خودت نیستی ولی یه جای دیگه هستی، ولی همچنان میتونی بگی ببینی این برنامه ماست. این یه حس خیلی خوبی. یعنی من خودم اگر مثلا یک فستیوال هایی که میری و همش مثلا ما مهاجر هستیم و بتونی بگی که چقدر جالب این، اصلا میتونی بگی که آقا این از اونجا اومده، این سازه رو من میشناسم، این ملودی کردی هست، این وکال رو من میتونم بفهمم و بخونمش. میدونی اینا مثلا چیزایی هست که همیشه تو ذهنم هست که میخوام بتونم این تجربه هم بدم به کسایی که دارن میان. چرا فکر می‌کنی ایران نمیتونی کنسرت بزنی؟ ببین ایران جدا از این که حالا ایرانه موسیقی شاید نشه ولی خیلی آخه موسیقی تو که کاملا موسیقی خیلی حالا چالش خاص خودش داره فعلا، ولی برنامه این هستش که توی ترکیه و دبی اتفاقا یه موسیقی قرار باشه مقابل قبول ایران باشه، قابل قبول مسئولین ایران باشه، آهنگای توئه. الان ترش متال که نیست دیگه. حالا فکر کردی؟ نه اصلا توی برنامه نیست، ولی میگم برنامه ترکیه و دبی رو دارم دقیقاً به همین صورت میذارم که بچه‌ای که از ایران واقعا میخوان بیان بتونن بیان. حالا امیدوارم که بشه خیلی اینو فسیلیت کرد که آدم راحت تر بتونن بیان. خودت چی گوش میکنی؟ یعنی از کجا اینسپایرد میشی برای آهنگاتون؟ من همیشه دارم موسیقی گوش میدم، یعنی و همه ژانری هم گوش میدم، نه که همه ژانری، یعنی ژانرایی که دوست دارم، مثلا ژانرایی که هیپ هاپ و رپ رو اصلا گوش نمیدم، مثلا ژانری که اصلا وکال منفی توش داشته باشه اصلا گوش نمیدم، ولی چون تاثیر میذاره روی ناخودآگاهیت. ولی خیلی موسیقی هایی که مثلا من یک پلیلیست دارم و اصلا این تمرین است که انجام میدم روزانه، پلیلیست هست اسمش هست Analyze More، همه آهنگایی که من گوش کردم گفتم چقدر قشنگه، چقدر زیباست. یعنی آهنگایی که مثلا تو وقتی گوش میدی، این کاری هست که من همیشه میکنم، وقتی آهنگ خیلی زیباست تصور میکنی اون سازنده یه کار رو که توی استودیوش نشسته این زیبا رو ساخته، بهش گفته به به چه قشنگ شد. وقتی اینجوری تصورش میکنی خیلی بیشتر کانکت میکنی با اون آهنگ که داری میشنوی، میخوای بری مثلا آرتیستش رو بغلش کنی. بعدش وقت همین وقت فکر کنی که آقا اگه بتونی تو خودت همین کارو بکنی که همین حس به آدم دیگه بدی چقدر زیباست. ولی من یه پلیلیستی دارم از همه آهنگایی که آرتیستی هستن که مثلا دوست دارم اگه ببینمشون بغلشون کنم، میگم آفرین واقعا چقدر کار قشنگی ساختی. و اینا رو میشینم آنالایزش میکنم، میگم خب اگه من میخواستم بسازم اینا چه جوری میساختم، بهش یاد میگیری، میبینی که چه المانی داره که مثلا باعث شده که تو مثلا از این دوستش داشتی، مثلا چی بوده که روش دوست داشتی. در نتیجه همون سالی که برگردی پرسیدی فرصت چطوره برای این آهنگایی که داری میسازی، همه آهنگای من از یه حس خوب، از یه ایده خوب شروع شده. اینجوری نیست که من بشینم بخوام بگم ریفرنس داری. آره، یعنی یک ملودی یا شنیدی
یه چیزی اومده تو ذهنت، بعدش مثلا اون اومدی پیاده سازیش کردی. مثلا قطعه مثلا تایملس، اون قصه یوکولیلش اصلا توی کار نبود، قرار نبود یوکولیل توش باشه. من داشتم گوش میدادم و یه ملودی هم داشتم باش میخوندم، اصلا اومد همونجا توی ذهنم که رفتم یوکولیل روش اضافه کردم. یعنی یه حال خوبی بود، یه چیزی که داری میشنوی وقت سریع اینو بتونی بری پیاده سازی کنی، ضبطش کنی، اون حسه خوب توش میمونه. جالب. ببینم بعد تو حالا میدونم وایسادی هنر راه خودش رو پیدا بکنه، ولی مثلا اپتیمایز مثلا اسپاتیفای و نمیدونم اینا نمیکنه، یا بری چون مثلا اسپاتیفای اینطوریه که تو مارکتینگش اینطوریه که بعد هی به پلیلیست های مختلف آدمای مختلف اضافه بشی. حتی چند تا سایت هم هست میتونی بری کردیت بخری، سابمیت کنی به کسایی که پلیلیست های پاپولار دارن، اونا گوش کنن، اگه حال کردن به پلیلیستشون اضافه کنن، اینطوری اکسپوژر میگیری. تو از این اپتیمایزیشن انجام میدی؟ نه ببین، اتفاقا همینو میخوام بگم که آدم‌ها خیلی‌ها فکر میکنن که همین کارا بعد اتفاق بیفته، در صورتی که اصلا نیازی نیست. یعنی تو وقتی که فوکس کنی روی اینکه کار با کیفیت ارائه بدی، این اتفاق خودش همش برات میفته. مثلا من یه رکورد لیبلی که خیلی دوست داشتم باش کار کنم، خیلی وقت پیش فکر میکردم این باید اتفاق بیفته و اون اصلا نشد. از چند وقت پیش اصلا خودش ریشت کرد چندین بار که من خیلی دوست دارم یه کارتو ریلیز کنم و یه کار من ریلیز کرد و گذاشتش توی یکی از پلیلیست‌های خودش که الان 130,000 تا فالوور داره و خب خیلی داره اکسپند میکنه اون آدینسی که من دارم. و این چیزی که تو مثلا نمیتونی ریچ اوت کنی و وقتی خودتو قوی کنی، مثلا همه چی میمونه تو زندگی. تو وقتی خودتو قوی تر میکنی اتفاق خوب برات میفته، تو کارت قوی بکنی اتفاقا میفته. ولی مثلا یه کاری هم هست که تو به هر حال مثلا ادورتایز باید بکنی، مثلا باید موسیقی تو شیر بکنی، یعنی کانتنت هایی که میسازی باید پروفشنال باشه که آدما بتونن بیان. مثلا من یوتیوب هم الان در واقع یک درآمد پسیوی برای من داره خودش یوتیوب، بخاطر به تنهایی. و اون که مهمه که تو چی داری، چه کانتنتی داری ارائه میکنی، یعنی بتونی این رو در واقع درست آپلودش کنی، مثلا این تکست های مناسب داشته باشه، تگای مناسب داشته باشه که بتونه در واقع شیر بشه و آدمای بیشتری ریچ کنه. اینا چیزای بیسیکی هست که تو هر کاری که آدم داره میکنه باید تمیز و قشنگ اجرا بشه تا جایی که میتونه، ولی اینا همه آدما خودشون میتونن انجام بدن. ولی تو یوتیوب منظم که ویدیو نمیذاری؟ اصلا نظم و اینا چیزایی هست که به نظرم فقط میگن که باید یک دیوریشن داشته باشه، هر هفته پست کنی. این اصلا مهم نیست. تو من در واقع اینو اصلا تست کردم، این مهم نیست. تو باید کیفیت داشته باشه، یعنی یه چیزی باشه که کوالیتی داشته باشه. تو وقتی یک ویدیویی هست که واقعا خیلی کیفیتش خوبه و قشنگه، تو هر موقع اصلا پست کنی. بعضی وقتا هست میگن یه زمان خاصی باید پست بشه، اصلا این مهم نیست. تو میتونی هر زمانی پست کنی، اون آدینس خودت الگوریتم اون رو پیدا میکنه و میبره و اگه کار خوب باشه یا آدینس بیشتری میان، این خودش باعث میشه که بیشتر آدما بخوان روش کلیک کنن. مستر بیست هم که الان بزرگترین یوتیوبر یوتیوبه یعنی بزرگترین سوشال فالوینگ رو داره دیگه مستر بیست، تو تیک تاک، تو یوتیوب و جای دیگه. حالا یعنی کلا خیلی گنده است. من که خیلی باش ارتباط برقرار نمیکنم با کانتنت داش، ولی اپریشیتش میکنم به عنوان کسی که داره کار اینطوری میکنه. و خب چون شماره یک یوتیوبه، خیلی راجبه تو پادکست های مختلفی میره. وقتی مثلا من میرم مستر بیست رفته گوش میکنم، مثلا پادکست های تکنیکالی که داره صحبت میکنه از نحوه و انجام کارش و اینا، اونم تو همینو میگه. اونم اینجوریه که ویدیوهاش مثلا در حد مثلا 100 میلیون 150 میلیون ویو میخوره. مثلا اینجوری بودش که ازش پرسیدن، گفت ترجیح میدی 100 تا ویدیو بسازی 1 میلیون ویو بخوره، هر کدومشون بشه 100 میلیون ویو، یا یه دونه ویدیو بسازی 100 میلیون ویو بگیره؟ و گفت من همیشه یه دونه، چون همه اینجوریان که کانسیستنت هر هفته هر ماه بده، پس من هر ماه بدم هر کنش 1 میلیون بخوره. اینجوری بود که منم استراتژی یه دونه ویدیو رو مشتی روش کار کنم، تمام انرژیمو بذارم روش فکر کنم اون یه دونه ویدیو 100 میلیون ویو بخوره، اونو ترجیح میدم. که یه جوری حرفتو تایید میکنه که حالا داستان داره، به هر حال سیگنال الگوریتم هست که این اکتیو، این مثلا چیز نیست. مخصوصا آخه تو دنیای الان هستیم که دنیاییه که خیلی همه چی خیلی سریع اکسپایر میشه. یعنی واقعا تو یه پست اینستاگرام یه چیزی میذاری اکسپایر میشه. نصف آهنگای پاپی که ما گوش میکنیم من بیشتر یه بار نمیتونم گوش کنم، آهنگ باحال حالم میکنم ولی آهنگ دو بار گوش کنم قشنگ معلومه، یعنی چیزیه، استوری توریه قشنگ. بنابراین اتفاق میفته. یه سوالی که دوست داشتم ازت بپرسم، VST مورد علاقت؟
دیوا آفرین. چون من اومدم بگم گفتم اگه تو اینا من بپرسی که وی اس سی مدرق تو چیه، من خواستم اینجوریام که می‌خواستم بگم دیوا ولی گفتم ولی تو احتمالاً خوشت نیاد چون دیوا خیلی بیسای سنگین باحالم داره که من ازش استفاده می‌کنم، اونم خیلی باحاله. دومی سومی چیه دیگه چه استفاده می‌کنی؟ فکر کنم فقط دیواست. در واقع من کاری که اصلا میخوام بکنم، چون کاری که الان دارم میرم این که در واقع لازم نیست تو اتفاقا وی اس تی مختلف استفاده کنی. من الان دارم سیستممو میبرم کلا روی پوش تری که اصلا خودش استنزلان هست. در واقع تو فقط باید پلاگینای استاک خود ایبلتون داشته باشی. پوشو میتونی وصل نکنی به لپتاپ؟ آره پوش تری الان استنزلان من تور اروپا ما با پوش تری داشتم. یعنی در واقع همه چی روی فقط همون پوش تری هست و این خیلی زیبا کرده همه کارا. تکنولوژی خیلی پیشرفت کرده و این باعث میشه که تو بتونی بگی که اصلا میبینی که آقا من نیاز ندارم به یه ریورب والهالا، میتونم آقا بزنم به ریورب ایبلتون صدایی که میخوام رو بسازم. همه چی میشه که یه جوری دیگه نگاه کنی و ببینی که چقدر هنوز میتونی همون کارا رو انجام بدی. این چه دارم هی میبرم به اینکه استفاده کنم. بعد توش هم میتونی وی اس سی یا اکسترنال لود کنی یا نه دیگه فقط همه چیش مال لایوه؟ مال لایو. دیوا نمیتونی لایو. من به عنوان نه به خاطر موزیک، حتی به عنوان پیس آف انجینیرینگ خیلی با این سافر من حال می‌کنم. خیلی سافر. اصلا یه ویدیو داره، حالا اگه دوست داشتی برو نگاه کن، بزن نمیدونم بیهایند سین یا دیولپر تیم. خیلی جالبه که اصلا دیولپرها هم، چون مثلا تو واقعا سوال برات به وجود میاد دیگه، یا کسی که این پلاگین رو ساخته نمیشه مثلا یه برنامه نویس فقط باشه، این یارو میوزیشنه، یارو این اینترفیس چجوری این نابارا طراحی کنم. اصلا یعنی کلا جرمن هم مثلا جرمن انجینیرینگ، رسما جرمن انجینیرینگ ایبلتون لایو. من خیلی دوستش دارم. اصلا میگم که نوشتن انقدر فکر کردن که همچین چیزی رو بسازن. بعدش کلا خیلی یوزر فرندلیه. مثلا همه منیولش رو میخونه انگار داره باهات صحبت میکنه به عنوان یه دوست. منیول نیست میگه این کار کن به خیلی داره یادت میده. آره اصلا دیگه حاشیه نداره، میگه این کارو بکن، دقیقاً همون کاریه که بعد انجام بدی. بعدش به همه چیزا دارن فکر میکنن از لحاظ کریتیویتی، اون کاری که میخوای انجام بدی چی دوست داری اتفاق بیفته برای ساخت و خیلی زیباست. لایو 12 دیدی؟ آره 12. اوکی. چون مثلا سینتومینتو اینا رو مثلا پینک فلوید اینا خودشون خیلیشو درست کردن دیگه. یعنی میخوام بگم که این تکنولوژی هم باز باید از همین آدما بیاد. نمیتونی یه آدم بیرون یه ترد پارتی یه ترد پرسن پاشه بیاد اینا رو درستشون بکنه. آره. چی گوش میکنی خودت آهنگ؟ ببین من آرتیست نیم بده بهم، چون یعنی میخوام برم گوش کنم. من خیلی آرتیست مختلف دارم. هایر توسی که از آرتیستی که خیلی من ایرانیه یارو ها، پسر صدای باباش میاد تو ویدیو. آره ولی لندن به اومده و تا من توی لندن یکی از هایلایت های سفرم بود که دیدمش، با هم صحبت کردیم و دقیقاً هفته قبل از این بود که آلبومش ریلیز بشه. و یه سری آرتیست هستن که مثلا تو موسیقیش گوش میدی همینه، دوست داری که بگی آفرین چقدر قشنگ بود. امروز صبح اتفاقا توی جیم داشتم گوش میدم با آهنگش، دیدم چقدر قشنگ این ملودی که اصلا ساخته، یعنی حس کرده نشسته تو خونش گفته که خب من میخوام اینو اینجوری بسازم، بهش میری گوش میدی. آرتیست دیگه گوش میدم اولافور هست، کارش خیلی خوبه. ایران هم اومده بود. آره ایران هم اومده بود. نیوسفرام خیلی دوستش دارم و کریستیان لافلر هست، هم آهنگش خیلی زیباست. و ببینید آهنگ ولی از همه ژانر مثلا گوش میدی. خب مثلا یک آهنگساز هست لهاسا، نمیدونم آهنگشو گوش دادی که فوت کرده چند وقت پیش، مثلا اون یک ژانر دیگه است کلا، مثلا راک. مثلا همه چیزتون وقتی گوش میدی مثلا میبینی که وقت از یه چیزی میاری هر چقدر بیشتر مثلا اینپوت داشته باشی که تاچت کرده باشه، کلا اینپوت بیشتری داره که خلق کردن دیگه. آره خیلی عالی. ولی هیچ وقت اینجوری فقط الکترونیک گوش بدی، فقط چیز دیگه گوش کنی. تو به تورنتو چیز داری؟ ارق داری؟ یعنی مثلا دلیل داره که تورنتوی خانواده‌ای چیزی؟ میخوام ببینم پروفشنالی انتخاب میکنی تورنتو کانادا رو یا در آینده خودتو میبینی بیرون بری؟ واقعا این سال آخری که من تورنتو هستم، یه بخشی از این توری که رفتم داشتم نگاه میکردم که جای دیگه‌ای که مثلا میخوام هنوز تجربه کنم و باشم کجاست و الان خوشبختانه این آپشن هست که بتونم آزمایش کنم و میخوام حتما این کار رو بکنم. یه مدت پرتغال موندم، لیسبون یه شهری هست که الان دارم تصمیم میگیرم و در نهایت خودت هستی، یعنی جا همش بهانه است، ولی اینکه حداقل تو یه جایی باشی که از لحاظ هوایی بتونه هواش خوب باشه اون خیلی مهم است. حداقل زمان زمستونش رو بتونم یه جایی باشم که هواش خوب باشه در نتیجه. و اینکه حالا شهرهای مختلف که سفر می‌کنی یعنی می‌بینی که چه زندگی‌های دیگه‌ای هست، مثلا یه جور دیگه اتفاقای دیگه‌ای داره میفته تا
چیزی که حالا داری توی تورنتو. چون برای من واقعا یکم این بحث جدی شده، هوایی که المنت اصلیه و به قول خودش هم چون تو خونه هزینه‌های احمقانه بالایی داری، اصلا نیازی نیست من این هزینه رو بدم، تازه اون زندگی رو هم ندارم. یعنی اون پولی که داری میدی اون کیفیت رو داری نمیدی. آفرین، خوب مشاهده کردی. یعنی وقتی آدم بیشتر سفر میکنه میبینه که واقعا خب چرا، یعنی همش این سوال داری که ارزون‌تره، خوش‌تره، خوش‌تره، کیفیتش هم بالاتره. مثلا لیزبون واقعا شهری است که خیلی ارزون هست، بعدش مثلا خیلی غذاهای زیبا، غذاهای مثلا اصلا تازه، یعنی ماهی که از اقیانوس میاد قشنگ تو مغازه میری میتونی بری توی این چیزی که خیلی دوست داشتم، مثلا وقتی سفارش میدی بیا اینجا از این ماهی کدوم میخوای، برمیذاره همونجا برات میاره همه جاش. یعنی خب این باعث میشه تاثیر داشته باشه کیفیت اون زندگی که داری. بعدش وقتی هوا خوب هست، هزینه ها مثلا هزینه ها پایین‌تره، ولی کلا اون امکاناتی که اونجا هست، میوه های شیرین، ما اومدیم چیکار کنیم تو زندگی؟ اومدیم آقا تجربه کنیم دیگه، اکسپریانس کنی همه اینها رو. و چرا نه، اگه آدم امکانش رو داشته باشه باید بتونه حداقل بره آزمایش کنه. و اینکه آدم نباید جایی باشه که مجبور باشه اونجا باشه، میدونی؟ یعنی خب تورنتو کانادا خیلی زیباست برای اون چیزی که بهت میده، اون که مثلا یه بیس خیلی خوبی هست و اینکه آقا تو کانادایی هستی و خیلی کمک میکنه. اگر مثلا نمیتونستم این تورها رو برم، ولی وقتی آدم امکانشو داشته باشه باید ببینه حالا اگه تو آپشنشو داشته باشی کجا رو انتخاب میکنی. منم مثل تو الان تازه شروع کردم تورهای طبقه 16 بهش میگیم سفرهای استانی، دارم میرم، منم دارم نگاه میکنم. لیزبون اتفاقا رفتم، هاب استارتاپ ها هم آخه هست، ایرانی هم خیلی از ایران زیاد رفتن اونجا، استارتاپاشون دارن اونجا میزنن. نمیدونم، من خودم دارم فکر میکنم به کالیفرنیا، ولی احساس میکنم دیگه اونجا نه، دوباره این شلوغی‌ها رو نمیخوام، دوباره این منم یکم فضای بازتر میخوام، یکم آرامش بیشتری میخوام، بتونم کارهای کریتیوتر رو فوکس‌تر بکنم. اصلا شاید خیلی علاقه نداشته باشم برم توی اون کپیتالیسم و این داستانا، دارم بهش فکر میکنم. ولی خوبه که در تماس باشیم که دور نشیم. همه بعد مثلا با بچه‌ها که صحبت میکنم میگم آقا این تصمیم شخصی هم خیلی سعی کنین نگیرین، ببین هر کی هر کاری خواست بکنه، یه ایده‌شو بده ببینیم شاید بریم یه جای دیگه. آره. سینا خیلی خیلی دمت گرم، خیلی خیلی حال داد. خواهش میکنم. بشینیم هر از گاهی یکم هم شاید تونستیم یه فیت بدیم آره چرا که نه، من بهت گفتم موزیکتون موقع منتشر کردی خیلی خوب بود، خیلی حس خوبی داشتم موقعی که منتشرش کردی. آره ولی نیاز دارم که کلی بشینم باید یاد بگیرم. نمیدونم در آینده تو برنامه‌ت هست مثلا کورس بذاری یا کلاسای آموزشی موسیقی بذاری یا سبک آهنگاتو بذاری، اینم برای یه رونیو استریم یه کار خیلی باحالیه و کمکم می‌کنه اونایی که میخوان دیگه. آره شاید انجامش دادیم. آره امیدوارم ببینم این کارو بکنی چون من خودم ثبت نام می‌کنم. حتما. دمت گرم. مرسی، خوشحال شدم.